سلام کاوه من چطوری؟ خوبین؟ خیلی خوشحالم که یه ویدیو دیگر دارم فارسی ضبط میکنم. شاید تو آینده وقتی که این ویدیو رو میبینیم بگین که داستان چیه. من تصمیم گرفتم که به غیر از ویدیوهای انگلیسی که دارم که قرار ادامهشون بدم، در کنارش ویدیوهای فارسی هم داشته باشیم توی چنلمون. فقط این که نمیدونم چجوری باید آتو ترنسلیت رو روشن کنم واسه مثلا کسایی که انگلیسی فقط بلدن، یعنی انگلیسی زبونای پیجم، که اونا هم بتونن این ریدینگ ها رو نگاه کنن. اگه بلدین لطفاً بهم یاد بدین که چی کار کنم که بتونم سابتایتل انگلیسی رو فعال کنم واسه ویدیوهای فارسیم، یا مثلا بهم یاد بدین از یه سایتی برام یه کارهای دیگه انجام بدم، اسکریپت مثلا ویدیومو در بیارم و اینا رو. اگه بلدین یا سایتی چیزین به سایتی آشنایی، چرا فارسی حرف زدن یادم رفت، بهم بگین حتما. خب به پیشنهاد یکیتون توی کامنت ها، چون که دیدم خیلی استقبال کردین، گفتم این سری هم فارسی بذارم. ویدیو بعدی انگلیسی خواهد بود، بعد دیگه یکی در میون، مثلا یه با فارسی یه با انگلیسی میذارم که سابسکرایبرای انگلیسی هم چیز نکنن دیگه، ناراحت نشن. به پیشنهاد یکی از شما توی کامنت های ویدیو قبلیم که فارسی بود، اولین ویدیو فارسی بود در واقع، گفتین که موضوع او و شما بذار، you vs them. یه ذره رنگ سنگا دیده نمیشه اونجوری که هستن، حالا اونجوری که واقعا هستن من از نزدیک بهتون نشون میدم. دقیقا نمیدونم این سنگا چیان، اون چیزی که حدسمه رو بهتون میگم، چون که اینا سنگای خودم نیستن، سنگای مامانم من. این فکر میکنم اگه اشتباه نکنم چیز باشه، Dragon Bloodstone، یه همچین چیزی که توش هم یه قهوه‌ایه که برق میزنه. این برای پای 1. این فکر میکنم Clear Quartz باشه که حالا راف نیستش دیگه، چیز شده، صیقل داده شده است. این برای پای 2 داشت میافتاد. و اینو مطمئنم این چیزه، این یه کلمه پرینایت میاد تو ذهنم، پرینایت نیستش. این پایرایته که سنگیه که واسه جذب ثروت و ایناست، که اینم باز صیقل داده شده است. اینم برای پایل 3. خب پایلتون رو انتخاب کنین، میبینمتون توی ریدینگ خودتون. سلام پایل اول، بیبی ویچای من چطورین؟ چیکارا میکنی؟ خوبین؟ امیدوارم که خوب باشین. امروز که من دارم این ویدیو رو ضبط میکنم فولمونه، یه سوپر فولمون هم هست، بلومونه فکر کنم اسمش، ابرماه در واقع بهش میگن. و من امروز کلاس یوگا داشتم و مربیمون چیز کرد، کلاس رو کنسل کرد به خاطر یوگا، به خاطر فولمون، و گفتش که استراحت کنی. منم تصمیم گرفتم حالا که وقت دارم برای شما ریدینگ بگیرم. و خلاصه دیگه خودتون میدونید که انرژی فولمون چقدر زیاده، و مثلا این فولمون که انقدر بزرگه حسابی ازش استفاده کنین. فرقی نمیکنه این ویدیو تایملس، هر موقع که ببینین به هر حال این انرژی خفن توش افتاده، یعنی حتی اگه شما تو اون روز نگاه نکنین ویدیو رو، بازم اون انرژی دریافت خواهید کرد. و اینکه به خاطر سر صداهای احتمالی از الان ازتون معذرت میخوام، چون ما 7 گربه داریم، 4 تا بچه گربن و یه دونه مامانشونه دیگه، حالا اون یکی 2 تا گربه‌مون بیرونن، ولی در صورت خیلی بازی گوشی میکنن دیگه. گفتم عذرخواهی کنم. شما که این سنگ فکر میکنم دراگون بلادستون رو انتخاب کردین، این ریدینگ شماست. بریم که داشته باشیم ببینیم چیز چیه، حرف اون طرفتون به شما چیه، حرف شما به طرفتون چیه، یعنی در واقع او و شما دیگه، حس جفتتون طرفین. من این سمت رو شما در نظر میگیرم، این سمت رو اون پارتنرتون یا حالا اون شخص مد نظرتون، ولی اصلا مهم نیست. اگه فکر میکنین بیشتر به این ور میخورین، این سمت بیشتر به طرف مقابلتون میخوره، اوکیه. هر چیزی که براتون رزونیت میکرد همونو برداشت کنین. اینو میذارم واسه طرفتون، اینم میذارم برای خودتون، چون که این دک یه ذره گوگلی تره به شما بیشتر. البته اصلا ربطی نداره، من نمیدونم، شاید یه سری آقا باشن این ویدیو رو نگاه میکنن، میگم باز ربطی نداره به
جنسیتتون، من این سمت شما در نظر گرفتم، اون سمت و شخص مد نظرتون. ای وای داشت میافتم. اوکی، یه دونه دکم انتخاب کردم واسه انرژی های بینتون. اینم بور بزنیم. از من قبلش بور میزنم، ولی حالا یه سری هم جلو خودتون بور بزنم که انرژیاتون توش بیفته. خب بریم که داشته باشیم. ببینیم شما حرفتون به طرف مقابلتون چیه، چه حسی دارین، چه فکری دارین. کلا هر چیزی که حالا بیفته دیگه، من هر چیزی که بیفته رو براتون چنل میکنم. یه دفعه‌ای حس بچگیام اومد و حس موقعی که مثلا جمعه بعد از ظهر بود، آفتاب یه جور باحالی میشد، مثلا دیگه همین حدودا توی فکر میکنم ایران، همون مثلا شهریور که دیگه داشت میرفت سمت اینکه هوا خنک بشه و هوا یه حالت خاصی میشه و یه دفعه نمیدونم یاد اون داستانای اون موقع افتاد، یعنی حس اون موقعمو گرفتم. نمیدونم چه ربطی داشت، قطعا به خاطر شما چنلش کردم اون حسو گرفتم. اون آفتاب ملایمی که میفته توی یه قسمتی از خونه و یه حس تنبلانه خوب. ممکنه این برای یکیتون یا چند نفرتون رزونیت بکنه. هر کسی که پای اول انتخاب کردن. Knight of Wands که خیلی چون جا ندارم یه دفعه کارت انتخاب نمی کنم، یه چند تا برمی دارم، یه چند تا بر طرفتون برمی دارم، بعد مثلا دوباره روش کارت می دارم. Ace of Swords، نمیدونم چرا فوکسش میره. Temperance، یه کارت دیگه. Knight of Cups. اوکی، شما حسابی تو دلتون عاشق پیشه این. البته Two of Swords خیلی اینو شاید نشونش نمیدین به طرفتون، ولی چیزی که میبینم اینه که دلتون که اینجوریه، حداقل چیزی که من دارم میبینم. حالا الان نگی نه این من اصلا اینجوری نیستم، برو بابا. یا صبر کنیم بذاریم کامل کارتا رو بچینم بعد کامل چنل میکنم. چیزی که حالا گرفتم و گفتم دیگه. دو تا کارت پرید بیرون. Ten of Wands و Nine of Wands. اوکی. اینجا کارتامو خیلی دوست دارم. خدا اصلا بچه ها من دلم ضعف میره واسه شون. Knight of Pentacles. این زیر دکتونم، یعنی دکشون The Hermit. طرفتونم مثل این که مثل خودتونه زیاد احساساتشو بروز نمیده، یا شاید در حال حاضر اینطوریه، یا حالا مثلا قهر کردین، حالا مثلا توی سکوتین با هم دیگه صحبت نمی کنین. حالا باید کارتاتون رو باز نگاه کنم، ولی چیزی که حس کردم گفتم. برای یه سریاتون، نه همتون، شاید مثلا جزو اقلیت‌های چی میگن، جنسیتی میگن به فارسی باشین، چون که این دک میبینی که نمیشه love is love، فرق نداره، مثلا عشق دیگه. بعضیتون شاید اینطوری باشین، یعنی شرایطتون اینطوری باشه. Two of Cups چقدر جالب. این دک کلن اومده یه سری از هر دکی مثلا یکی یا دو تا از کارتای اون دکو انتخاب کرده و آورده توی یه دک، مثلا یه حالت کالکشن تور که زیرش هم نوشته که illustrated by فلانی، و این دکو من دارم. جالبه که حالا این افتاد واسهتون. اوکی، بذاریم ببینم چه جوری بچینم. 4 تا کارت بذارم براتون، انرژی بینتون یه زیاد میشه. نه بذاریم 4 تا کارت بذاریم، حالا که جا هست. اسپیریت داره میگه که 4 تا کارت بذارم. Six of Swords، این کارت خیلی دوست دارم چون تصویرش خیلی خوشگله.
نظرم از این مدل سبک نقاشی خوشم میاد. شاید مثلا با هم دیگه نمایشگاه نقاشی رفتین یا یکیتون مثلا نقاشی میکنه، طراحی لباس یا همچین چیزایی مثلا، یعنی نمیدونم تصویرگری حالا به هر شکلی. The Fool یه کارت دیگه به همون بده اسپیرت. ممنون. 2 تا کارت دادی؟ نه یه کارت. The Chariot 2 بار افتاد، خیلی جالبه. اوکی. زیر تکتونم Queen of Swords. اینجا Queen of Swords نیست، Ace of Swords، ولی من انرژی شما رو خیلی Queen of Swords میگیرم. این چیه؟ میخواد بیاد بیرون. The Star. خودتون رو خیلی سرد و نمیدونم انگار بدجنس نشون میدین. بدجنس که نه، ولی مثلا نمیدونم ومپایر دایریز رو دیدین یا نه. دیمن توی ومپایر دایریز اینجوریه که حالا نه همیشه دائم، ولی معمولا مثلا در کل شخصیت مهربون، یعنی دل مهربونی داره، ولی اینو اصلا نشون نمیده و خودش هم میگه که من نمیخوام آدمو ازم مثلا چیز کنن، سوء استفاده کنن و دیگه مثلا با خودشون بگن این دور از جونتون مثلا این خره دیگه، مثلا سوارش شیم چیز کنن، همون سوء استفاده کنن دیگه، عادت کنن به خوب بودن من. شاید شما هم اینجورین، من این همچین انرژی ازتون میگیرم. البته چون که این برای جفتتون افتاد، یعنی برای انرژی بینتون افتاد، من احساس میکنم که دو طرف اینطوری، نه فقط شما. آره نگاه کنی زیر Queen of Swords 7 of Swords افتاد که خب صحبت میکنه از پنهون کردن، پنهون کاری. The Tower این انرژی بینتونه. خب برای خیلی از شماها من میبینم که یا با هم اصلا حرف نمیزنین، نو کانتکت سیچویشنین، یا خیلی کم حرف میزنین، قهرین، یا ببخشید گربه ها اومدن دارن دیوونه بازی نمیکنن، یه همچین چیزی. یعنی یه اتفاقی افتاد حالا مثلا بینتون که نمیدونم شاید یه خیانتی دیدین، نترسین اگه مثلا همچین چیزی نبوده، من خبر چیز جدیدی رو بهتون نمیدم. اگه میدونین همچین چیزی بوده که خب همینه، اگه نه که خب حالا یه اتفاق دیگه بینتون افتاده، یه میبینم سوء تفاهمی بوده یا یه پنهونکاری بوده، شما پنهونکاری کردین، اون این کارو کرده، نمیدونم، ولی در کل باعث شده که سردی بیاد تو رابطه و حالت زمخت شدن و اینکه مثلا به همدیگه اعتماد نداشته باشین که بخواین احساساتتون رو به همدیگه بروز بدین، به همدیگه بگین. حتی اگه با هم آشتی هستین هم یه جورایی مثلا انگار شکرابین، خود واقعیتون نیستین با هم دیگه. میدونین چی میگم؟ مثلا من این میکروفونمو یه ذره درست کنم که صدام بهتر بیاد، چون دیدم تو ویدیو قبلی هی مثلا صدام خوب نمیومد. امیدوارم که الان بهتر شده باشه. خب بذاریم با شما شروع کنیم. کلی حرف زدم، بعد میگم که شروع کنیم. مربی یوگا من این شکلیه، مثلا 10 دقیقه است توی، حالا مثلا 10 دقیقه که نه، ولی مثلا 2 دقیقه است توی حرکتیم، بعد شروع میکنه تازه میشمره. و شاید مثلا توی رابطه شما هم همچین حالتی باشه، مثلا اینطوری باشه که انگار مثلا قدر همدیگر نمیدونی، یه دو طرف است. مثلا شاید بدونین زبونی که بگین که آره مثلا فلانی خیلی زحمت میکشه توی رابطه برای من، یا اون اینو بگه، نمیدونم، شاید جفتتونی، شاید یکیتون اینطوری باشین، ولی در کل انگار مثلا قدر اون بذارین چجوری مثلا بگم، چجوری اون چیزی که تو ذهنم رو بهتون بگم، بخوام مثال بزنم دقیقاً میگم دیگه، مثلا 2 دقیقه است تو حرکتیم، بعد مربی مثلا شروع میکنه بعد از 2 دقیقه شروع میکنه میگه 1 2، مثلا انگار اون 2 دقیقه پوچ شده، مثلا بی خود ما 2 دقیقه تو حرکت واسطه بودیم، انگار که مثلا یه جوری شده رابطتون که به چشم هم نمیاین، کارایی که واسه رابطه واسه هم دیگه میکنین به چشم هم دیگه نمیاد، یا حداقل به چشم شما نمیاد. بیشتر احساس میکنم از سمت یعنی انرژی اون شخص رو حس میکنم که داره این حرفو میزنه، گله میکنه به من، انگار که مثلا من یه تراپیستم و اومدم مثلا نشستم داریم 2 تا تو با من حرف میزنین، هم میپریم وسط حرف هم، اون میگه تقصیر اونه، اون میگه تقصیر اونه، و این حرف از سمت شخص شما بوده که میگه که این آدم قدر کاری که واسش کردم رو نمیدونه، حالا یه اتفاقی تو رابطمون افتاده، اون همه خوبیای منو ندیده، الان مثلا یه دفعه اینطوری شده که چرا مثلا از من پنهون کاری کردی، یا
چرا مثلا حالا کم بهم توجه میکنی، احساساتونو نمیگی. منظورم اینه که یعنی اون نکته مثبت، پوینت مثبت رابطه رو مثلا انگار نمیبینین. مثلا یه ذره کارت رو نگاه کنم، برم تو انرژی. الان هرچی بوده بیشتر شهودی معنی کردم، یعنی هر چیزی که حس کردم گفتم. من میبینم که شما با این two of swordsی که زیر دکتونه با six of cups انگار که نمیخواین اصلا به این آدم رو بدین که مثلا برگردین دوباره توی این انرژی. و ای وای چقدر این حس خوبی میده. این کارت واقعا خیلی خوشگله، خیلی حس خوبی به من میده. یاد کارتونایی که تو بچگی میدیدم میافتم و اول کارت انداختن گفتم که یاد جمعه و مثلا جمعه های بچگیم اون حس افتادم. انگار که مثلا چون اصلا این six of cups راجب نوستالژا، نمیدونم راجب حسایی که قبلا داشتین، همون نوستالژا دیگه، راجب این حرف میزنه، یا راجب مثلا کودک درون و چیزای گوگولی مگولی. مثلا این مثلا میبینی این شخص چششو بسته، انگار که اینجوری شد این که نه من اصلا دیگه چشام بستم به روی چیزای قشنگ این رابطه. و اصلا نگاه کنی زیرش هم Knight of Swords. حالا من Knight of Swords رو اینجا به معنی مثلا این نمیگیرم که مثلا بخوایم برین سمتشون، اصلا یعنی گارد دارین نسبت به اینکه خودتون بخوایم برین سمتش. وای Nine of Swords هم افتاده حتی این زیر. تو این حالین دیگه. حالا مثلا شاید الان از این حال خیلی بد اومده باشین بیرون دیگه، مثلا بهتر شده باشین، مثلا یاد خاطراتتون بیافتین، ولی خیلی گارد دارین نسبت به اینکه خودتون بخوایم برین سمتش. یا اینکه کلا به این معنی میگیرم که میبینین انگار مثلا با شمشیر داره میره به جنگ یکی، اینجوریه. مثلا اینجا هم داره مثلا این سورزا رو پرت میکنه اینجا، و انگار مثلا این گربه رو میبینین سیاه اینجا هست، اینجا هم هست. انگار مثلا این اون خود برترتون، من برترتون، هایر سلفتونه که اون موقع شاهد این اتفاقای خوب که تو رابطتون افتاده بوده، الان هم مثلا شاهد این کج خلقی ها و حس بدتون هستش. و یا سپیریت گایداتونن میتونم بگم که من میشنم میگن که چیل، آروم بگیر. مثلا قرار نیست همه چی همینطوری که هست بمونه، نه قراره تو حال بد بمونی نه قراره تو حال خوب بمونی، همه چی تموم میشه، هم چیزای خوب هم چیزای بد. و انقدر مثلا سخت نگیر، انقدر خودتو چیز نکن، انقدر خودتو شبیه اون چیزی که نیستی نکن، چون تو اینطوری نیستی واقعا. خودت هم اینو میدونی که اینطوری نیستی. تو مثلا اینجوری دوست داری که مثلا عشق بدی، عشق ببخشی. نگاه کن چقدر فرق داره اون نایت آف سورزی که من الان دیدم. دقیقاً فیگرش، حالتش روی این اسمش چیه، جارو، شبیه همینه. جفتشون هم نایتن، ولی خب این نایت آف کاپس، این نایت آف سورز. این داره مثلا وحشیگری میکنه، حمله میکنه. اگه این گربه بذاره من چنل کنم هی حواس منو پرت میکنه. حمله داره میکنه، ولی این داره مثلا با عشق مثلا یه چیزی رو میبره به طرف میده. شاید قبلا مثلا اینطوری بوده که شما میبردین مثلا سر کارش غذا میبردین، یا مثلا براش مثلا قهوه میخریدین میبردین، چای میبردین. حالا شاید سر کارش هم نبوده، ولی این کوسه رو میبینین این زیر توی این آب، من الان دیدمش. انگار که مثلا الان هم ته دلتون اینجورین، دلتون میخواد اینجوری باشین. و یه موقعی که یاد خاطرات خوبتون میافتین اینجورین که آخ دلم مثلا واسش تنگ شده، دلم واسه روزای خوبمون تنگ شده. شاید مثلا هنوز با هم توی ارتباطین، ولی مثلا اون روزا رو ندارین دیگه، اون اتفاقای خوبی که واسهتون میافتاد، حسای خوب، اون چیزا رو دارین تجربه نمی‌کنین. و الان اینجورین که آخ یاد اون روزا بخیر و اینا، و احساس خطر می‌کنین که اگه بخواین دوباره این حرکت رو انجام بدین، دوباره این کارا رو تکرار کنین از سمت خودتون. منظورم اینه که یعنی مثلا به این کار نداشته باشین که شخصتون الان توی چه انرژیه. خودتون اینجوری باشین که من سهم خودم رو تو رابطه میذارم، عشق میدم. شاید مثلا به اینم فکر کرده باشین، ولی احساس میکنم که میترسین که بیفتین و اون پایین مثلا یه اتفاق بد در انتظارتون باشه، به خاطر اینکه حالا یه ذره پیشینش جلوی شما خراب شده این شخص و دیگه مثلا اعتماد قبل رو ندارین. و جالبه که ما داریم نایت آف وانز رو اینجا میبینیم، نایت آف کاپس رو میبینیم و نایت آف سورز هم زیر دکتون افتاده بود. یعنی فقط یه دونه دیگه نایت آف پنکلز نیافتاده. یعنی 3 تا نایت رو اینجا ما داریم.
و انرژی شما بیشتر نایته. نایت هم انرژی کله خرابه in a good way، یعنی مثلا منظورم به معنای بدش نیست، مثل کارت the fool، انگار که مثلا میخواد یه چیز رو شروع کنه با حس خوب و خیلی واسش مهم نیست که چی میشه، قراره چی بشه، قراره چه اتفاقی بیفته. و انرژی سریعی هم میبینم. حالا کاپس خیلی سریع نیست، ولی احساس میکنم این بهتون گفتم داره میره میجنگه، انگار داره این میره بجنگه با این درگنه که اینجا افتاده، اژدهاه. ولی یه دفعه‌ای این ته دکتونه دیگه، اون ته دک میشه اون افکاری که مثلا زیاد به زبون نمیارین، ته دلتونه، مثلا حالت توی شادو سلفتونه، یعنی مثلا دارک سایدتونه، چیزیه که تو ذهنتونه ولی به زبون نمیارینش، حتی مثلا شاید به جلو خودتون به زبون نیارینش چون دلتون نمیخواد بپذیرینش. حالا اون داره میاد به جنگ این، ولی این نایته یه دفعه پریده وسط گفته که نرو با این بجنگ، باید باهاش دوستی کنی، نباید از در دعوا وارد بشی، بیا با هم دیگه از در مثلا حرف زدن و دوستی کردن وارد بشین. و خب این وانزش دستشه، چوب جادویش دستشه، میخواد که با سیاست پیش بره، میدونه که ممکنه اون بهش حمله کنه. من دارم 2 چیز مثلا کوسه و درگن که ممکنه بخواد حمله کنه به آدم و اینجا میبینم. شما اینو درک کردین که این آدم ممکنه برای شما بخواد مشکل به وجود بیاره، ممکنه یه ذره خطرناک که نه به اون صورت ها، ولی مثلا ممکنه غیر قابل اعتماد یا غیر قابل پیش بینی ها، حالا بخوایم اسمشو بذاریم، باشه. ولی انگار دارین به این نتیجه میرسین، یا داره بهتون میگه اگه اینجوری نیست باید این کار بکنین، داره بهتون پیشنهاد میکنه که بهتره به این نتیجه برسین که از در دوستی و احساس میکنم میشنوم مشقت یه چیز دیگه است. کاش دیکشنری اینجا بغلمون. میگم که من وقتی که دارم انگلیسی چنل میکنم اینجوری هم که کلمه انگلیسیش چی بود، وقتی دارم فارسی چنل میکنم میگم کلمه فارسی رو دارم درست میگم. احساس میکنم مشقت یعنی سختی، چرت و پرت گفتم. حالا سعی میکنم قسمت رو کات نکنم که ذره بخندین. دوستی رو چی میگن؟ همون اون کلمه که هم معنی اون چیزه، از یعنی بخواین درکش کنین، خب از سمت درک کردن چیز کنین، وارد بشین، درک کنین که اگه یه کاری هم کرده واقعا نمیگم دست خودش نبوده، ولی میخوام بهتون بگم که توی رابطه ها پیش میاد. یعنی اینجوری نیست که فقط شما باشین، میخوام بهتون بگم که فقط شما نیستین که این چیزا توی رابطه واسش پیش اومده، اولین آدم نیستین، قطعا آخرین آدم هم نخواهید بود، حالا هر اتفاقی که بینتون افتاده و کلا پیش میاد. یعنی فکر نکنین که حالا مثلا رابطتون دیگه خراب شد، دیگه این اتفاق افتاد، دیگه این رابطه دیگه به مثلا نمیخوام بیادبی کنم جلو شما خجالت میکشم، با فالوورای خارجی میزه راحت ترم، یه ذره فوش میدم، شما هم دیگه منو بشناسین، به اف رفت این رابطه. ولی خب نه، واقعا اینجوری نیست. اگه اصلا نمیشه که همیشه گل و بلبل باشه، یه سری چیزا پیش میاد تو رابطه. حالا یه سری آدما هستن تصمیم میگیرن، حالا بسته به اینکه اون طرفشون چیکار کرده، دیگه نمیخوام با طرف برن تو رابطه و این انتخاب شماست، انتخاب اون شخصه. آدم باید اوکی باشه با انتخاب هر کسی انتخاب خودشو داره. ولی این میخوام بهتون بگم که این باعث نمیشه که رابطه شما بی ارزش بشه. اگه فکر میکنین میخواین این رابطه رو تموم کنین به خاطر اینکه رابطه بی ارزش شد و دیگه مثلا که دیگه این رابطه مثلا اصلا دیگه مثل قبلش نمیشه و لازم نیست مثل قبلش بشه، باید دیگه یه درسی بگیرین از اون اتفاقی که افتاده و نذارین که دیگه حالا اگه هم چیزی پیش اومده دوباره پیش بیاد. ولی رابطه خراب نشده، مشکلی نیست. من الان د فول رو دیدم، گفتم یه انرژی د فولی هست، این بیشتر از سمت شماه. شما دارین جلوی این چیزی که واقعیت شماست و باید باشه رو میگیرین به خاطر چیزایی که ته دکتون دیدم. اینجوری که نه مثلا همین الانم فکر میکنم حرفای منو دارین اینجوری
برداشت میکنی که نه من اصلا حرفش هم نزن، اصلا نمیخوام باش حرف بزنم، اصلا ولش کن. ولی نگاه کنین اینجا یه چشش بسته یه چشش بازه، یعنی مثلا وانمود میکنه که داره نگاه نمیکنه ولی داره نگاه میکنه. بعضی هم بگم توی یوگا وقتی که میخواین مثلا حرکت اینجوریو که مثلا یه پا تو هوا و اینا انجام بدین، یعنی نیاز به حالا هر حرکتایی که نیاز به میبینین من نفس عمیق میکشم، انگار این انرژی شماست، اینجوری که وای چقدر حرف میزنه مثلا ولش کن برو سمت اون. ولی باید خودتونم باید او و شماست دیگه، باید انرژی خودتونم بگم. شما باید مشکلات خودتون رو تو رابطه متوجه بشین، که حالا نه فقط مشکل خودتون رو باید بشناسین که بتونین طرفتون هم درک کنین. آدم وقتی خودش رو نمیشناسه قطعا وقتی تو خودت رو نمیشناسی نمیتونی طرفت هم بشناسی دیگه. خیلی مهمه. داشتم میگفتم حرکتایی که اینجوری حالت تعادلی داره باید چشاتون باز باشه، حتما جفت چشاتون باید باز باشه، چون چشاتون رو ببندین به محض اینکه چشاتون رو ببندین میافتین و جلوتون هم نباید هیچی باشه. یعنی مثلا میگن نباید مثلا حتی مثلا چیز دارین حرکتای بک بند دارین، مثلا چی میگن پل زدین مثلا رو به عقب، خم به عقب، یا مثلا چه میدونم هندستند و این حرکتا دارین میزنین، جلوتون باید کاملا خالی باشه. یعنی مثلا یه آدم نه یه دفعه جلوتون واسطه، چون حواستون رو پرت میکنه و میافتین. و منم الان میشنوم که تمپرنس هم کلا از اعتدال حرف میزنه دیگه، از تعادل و اینا. یه سریاتون میبینم که دو حالت داره، یا به مشروب و مثلا چه میدونم شیرینی خوردن و کلا پرخوری عصبی روی آوردین، یا اینکه برعکس رفتین سمت مثلا این چالش 75 روز سخت هست الان باب شده، حالا یه تو این مایه ها مثلا سالم خوری و مثلا حواستون رو به ورزش کردن و اینا پرت کنین، یا مثلا اول اینجوری بوده الان اینطوری شده مثلا برعکسش دارین عمل میکنین. میبینم برای یه سریاتون اینطوریه. هیچ چیزی نباید الان حواس شما رو پرت کنه از این تصمیمی که قراره واسه رابطتون بگیرین. در آخر تصمیم با شماست، ولی من میشنوم که یه شانس دیگه به این رابطه بدین. و ایس آف سورز هم اومده. سورز کلن صحبت میکنه، از حرف میزنه از حرف زدن، بیان کردن فکر، از چیزایی که تو ذهن آدم میگذره. و ایس آف سورز خب خیلی کارت خوبیه اینجا. و یاد این صحنه سیندرلا 3 افتادم که یه جایی هست مادرخونه سیندرلا اینجوری چوب جادویی میگیره دستش، برای اولین بار چوب جادویی دزدیده و اینجوریه که بیبی بابی بو یه همچین چیزی میگه و نمیدونه که دقیقاً باید چیکار کنه باهاش. اینجوری میگیرتش سمت آسمون و میبینه هیچ اتفاقی نیفتاد و ناامید میشه، میگه که چرا هیچی نشد. چند ثانیه بعد یه دفعه‌ای یه جرقه میزنه، یه دفعه‌ای جادوی چیزا کار میکنه، چوب جادویی. دقیقاً مثل همین این. میشنوم که اگه هم با طرفتون حرف زدین یا حالا قرار حرف بزنین و میبینین که اون نتیجه دلخواهتون رو نگرفتین، فکر نکنین که دیگه خراب شد و این حرفا. صبر کنین، یه ذره صبر کنین، یه ذره زمان بدین، اوکی میشه. حالا به هر سمتی که میخواین، اگه میخواین کلا کات کنین و یه حالت کلوزر میخواین داشته باشین که من نمیبینم اینجا بخواین کات کنین برای بیشتریاتون، یا چه بخواین دوباره یه شروع تازه داشته باشین، یه ذره صبر کنین، زمان بدین. بعد از صحبت کردنتون یه دفعه شاید طرفتون مثلا دیگه باهاتون تماس نگیره چند روز، یا بره تو خودش اگه مثلا همخونه این یا ازدواج کردین یا هر چی. به هر صورت اون نتیجه دلخواه توی لحظه اول اگه نگیرین ناامید نشین، جادوتون داره اثر میکنه. و دیگه ببینم فکر کنم سمت شما دیگه کامل همه چی رو گفتم. حالا باز اگه چیزی ببینم مثلا دستش دوباره میگم راجبتون. ولی من میبینم که لازم نیست نه به طرفتون خیلی رو بدین، نه مثلا کلا دیگه بذارینش کنار. تعادل رو نگه دارین، بذارین ببینین که طرفتون هم چی کار میکنه. یه شانس دیگه، حالا نکشتتون دیگه، حالا یه شانس دیگه بهش بدین. البته همه چی باز انتخاب خودتونه. منم حالا باید انرژی شخصتون رو ببینم. این انرژی خودتونه که خودتونم یه ذره تازه دارین کانسیدر میکنین که حالا ببینیم چی میشه. حالا شاید بذار ببینم، حالا بستگی داره چجوری رفتار کنه، ببینم اگه مثلا آدم شده مثلا بهش یه شانس دیگه بدم. ولی در هر صورت به اینتویشن و اون شهود خودتون بسنده کنین. من میشنوم
نذارین چیزی جلوی تصمیمتون رو بگیره. حتی اگه تصمیم میگیرین کات کنین، کسی دیگه میاد اصرار میکنه بهتون، فعلا اگه حستون میگه که کات باشین، برای فعلا حس خودتون رو در نظر بگیرین. ببینین حستون چی میگه، ببینین حسای بد و اینا رو بذارین کنار، از یه دید نوترال و خیلی مثلا حالت بی‌طرفانه حستون چی میگه. یه موقع ما از ترسمون حس میکنیم، در واقع میشم اون انگزایتی و استرس و اینا، و میگیم نه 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 ولش کن. یه موقع هم بی خودی مثلا زیادی خوشبین میشیم و مثلا گند خورده میشه توش. خیلی باید مثلا تلاش کنین که بفهمین که حس واقعیتون چیه. حالا مثلا اگه بخوام بهتون پیشنهاد کنم، همین مدیتیشن و یوگا و تراپی اگه در دسترس دارین و مثلا میتونین، البته حتما یه تراپیست خوب انتخاب کنین، چون بعضی تراپیستا واقعا خراب میکنن زندگی آدمو بدتر. حتما بدونین که اگه تراپی میرین، طرف مثلا واقعا آدمیه که چه میدونم یا آشنایی رفته پیشش و کارش خوب بوده، یا به هر حال مثلا مواظب باشین، همچین چیزی میشنوم. و دیگه خلاصه که خیلی میشنوم سعی کنین درک کنین این آدمو، چون اصلا کارتایی که واسش افتاد یه حالت میبینیم دارک داره. کلا تم این کارتا دارکه، ولی کارتایی که واسش افتاد، مثلا حالت این اودین افتاد و مثلا چه میدونم فیگورای افتاد که یه ذره حالت پیره، نمیدونم شاید طرفتون سنش از شما بیشتر باشه، یا به خاطر کار زیاد مثلا خودش احساس پیری میکنه، احساس میکنه از سنش بیشتر مثلا داره زحمت میکشه. احساس میکنم با این کارت دیگه اومدیم سمت طرفتون، دیگه اینجوری بود که بس دیگه بیا سمت من. انگار مثلا شیره وجودش داره کشیده میشه، حالا به خاطر کار زیاد، فشاره، یه فشار از سمت خانواده است، یا به خاطر اتفاقی که بینتون افتاده، هر چیزی که هست. من انرژیشو میبینم که انرژی سنگینیه و خسته است یه جورایی. انرژی شما خیلی بهتره، یعنی بازتره، فکرتون بازتره. ولی خب خیلی جالبه، اودین یه چششو از دست داده، یه خدای چیزه مال نورس میتولوژیه. اگر راجبش نمیدونین میتونین برین راجبش بخونین، شاید واسهتون یه چیزی داشته باشه، یه معنی خاصی داشته باشه. من هرچی ببینم، نشونای ریزم ببینم بهتون میگم. شما اگه خودتون دوست داشتین بعدش مثلا برین راجبش بخونین، قطعا یه چیز ریز شدم، یه چیز ریزم که شده پیدا میکنین که بهتون ربط داشته باشه. شاید مثلا بریم بخونیم ببینیم شخصیتش خیلی شبیه مثلا شخصتونه. من بخوام یه خلاصه بگم، میدونم که اودین خودشو به صورت کارت به هنگمن توی تاروت چیز کرده، بسته به یه درختی، اسم درختش هم ایگدراسیل بوده و درسته من چند روز، 30 روز 40 روز نمیدونم دقیقا چند روز به صورت برعکس بوده و اون باعث شده که چشمش کور بشه و انگار که مثلا ویزدم اون درخت ایگدراسیل رو گرفته و کلا از همین توی همون مدت هم 12 روز بوده، چقدر بوده، تو همون 12-13 روز اون مدت رونز، که حالا این کارتای رونیکن، کارتای رونزن اگه بشناسین، توی همون مدت این دانش رو به دست آورده که رونز رو پدید بیاره، یعنی به وجود بیاره. و خب رونز هم قدیمی ترین سبک پیشگوییه، یعنی حتی از تاروت هم قدیمی تره. شاید این داستان یه ربطی به شخصتون داشته باشه یا به شما. این دوتا فیگر جفتشون یه چششون بازه، حالا این یه چشش رو دست داده، این یه چشش رو بسته، یه چششون هم بازه. جفتتون میبینم که توی انرژی انکارین، هم دلتون میخواد هم دلتون نمیخواد، یعنی دو دلین، نمیدونین باید چی کار کنین. قطعا جفتتون همدیگر رو چک میکنین. اگه بگی نه دروغ گفتین، من میفهمم، میدونم که چک میکنین. ببینم زیر دکتون میگه چی داریم. خب ببینیم چیزی که ته دل طرفتونه. حالا اگه شما یه کاری کرده باشین، شما اون کسی باشین که توی این رابطه یه کار مثلا باعث اون مثلا کاتی شده یا حالا باعث دلخوری شده، دلش میخواد که یه جورایی حقتون رو بذاره کف دست، یعنی میگه که خدایا مثلا داره دعا میکنه که یه مثلا نه که حالا اتفاق بدی واسهتون بیفته، مثلا شما بفهمین، متوجه بشین که اشتباه کردین، کار شما اشتباه بوده.
یا اگه برعکس اون این کارو کرده، اینجوریه که خب پشیمونه و یا کارماشو گرفته یا مثلا میترسه که بخواد کارماشو پس بده و خیلی رفته تو فکر، میدونی، یعنی اصلا خودش احساس خوبی راجع به کاری که کرده نداره اگه خودش اون شخصی باشه که این کارو کرده و باعث این دعوا یا جدایی شده و خیلی دوست داره که صحبت کنین با هم دیگه و احتمالاً که بیاد با هم دیگه حرف بزنین هست، یعنی مثلا اون شخص شروع کننده صحبت باشه، اون ممکنه باشه، ولی نمیتونم بگم احتمالش خیلی زیاده چون انرژی پیج افتاده و یا مثلا ممکنه با هم دیگه صحبت کرده باشین ولی مثلا احساس واقعیشو نگفته باشه دلم واسه تنگ شده یا ببخشید پشیمونم، مثلا یه حالت دروغه مثلا نه به اون صورت ها، دروغ مصلحتی طور، حس واقعیشو من حس میکنم نگفته. مثلا این خورشید که پشت ابرا قایم شده، خورشید هستش ولی پشت ابراست، دیده میشه نورشا ولی کامل نه، انگار مثلا حرفاشو کامل بهتون نزده. یا اگه قراره بیاد باهاتون صحبت کنه احتمال اینکه اینجوری رفتار کنه هست. مثلا فکر نکنی یه دفعه میاد میگه وای عاشقتم میمیرم برات. البته که همیشه میشه انرژی رو تغییر داد، این انرژی پرزنته در حال حاضر و همیشه تغییرش داد، هم به سمت خوب هم به سمت بد. خیلی دلش تنگ شده واسه موقعی که کوین آف کاپسش بودین، یعنی خیلی بهش مثلا عشق می‌ورزیدین. میگم بهتون نایت آف کاپس اینجا افتاده، من احساس میکنم یه کار خیلی مهمی میکردین، شاید حالا فقط یه کار نبوده ولی یه کاری بوده که توی روزمره بوده و مثلا من احساس میکنم موقعی که داشته کار میکرده واسهش نوشیدنی میبردین یا غذا میبردین، همچین حالتایی، و خیلی دلش واسه اون دوران تنگ شده و دقیقاً انگار که مثلا میشستین با هم دیگه غذا میخوردین، میرفتین کافه یا مثلا میشستین کلا با هم حرف میزدین، شاید شبا مثلا میشستین با هم دیگه صحبت میکردین. جالبه کارت دستار یادتونه انرژی بینتون افتاده بود، زیر دک این شخصتون دستار هست. این شخص ترس داره از اینکه نخواین ببخشینش کلا، یعنی اون ترس اینو داره که مثلا دیگه اون شانس رابطه رو از دست داده باشه و رابطه دیگه مثل قبل نشه. یه جورایی دارین میرر میکنین هم دیگه، یعنی جفتتون یه سری چیزا بینتون مشترکه که دارین آینه میکنین به هم دیگه. دقیقاً گفتم مثلا همین دوتا تصویر و اون ترس این که وای دیگه رابطه خراب شد، دیگه مثل قبل نمیشه، اصلا این رابطه رو دیگه باید انداخت دور، دیگه مثلا به درد لاجرز نمیدونم دیوارم نمیخوره یا همچین چیزایی. ولی خب این حرف واقعی دلتون نیست، این یه چیزیه که توی present moment، توی این لحظه الان به خاطر شرایط پیش اومده این حس رو میکنی، قرار نیست همیشه همینجوری بمونه. شخصتون خیلی سرش هم شلوغه میبینم، حالا کاری یا هر چیزی که هست، شاید اصلا مثلا مسافرت میکنه با این سیکس اف سورزی هم که افتاده مثلا بین ایران و جای دیگه یا بین تهران و شهرهای دیگه، حالا نه حتما تهران، بین شهر خودتون و یه شهری که توش هستین و شهرهای دیگه یا کشورهای دیگه، مثلا هی سفر میره کاری و یه جورایی مثلا خسته شده یا خودش رو زیاد اوورورک کرده، هی مثلا خودش رو غرق کار کرده یا مثلا مجبوره، حالا دیگه مجبوری این اتفاق افتاده، خیلی خسته است و اینجوریه که مثلا نه که به رابطتون فکر نکنه ها، گفتم که مخصوصا وقتی که سر کار خیلی بهتون بیشتر فکر میکنه، ولی یه جورایی که انقدر خسته میشه مثلا دیگه شبا نداره بخواد مثلا بیاد به این فکر کنه که وای چی شد چی نشد و اینا، شاید مثلا همینه که خبری ازش نیست، اگه خبری ازش نیستش و دیگه مثلا میاد میفته مثلا میخوابه. یادتون اینجا گفتم که فقط یه نایت آف پنتاکلز اینجا کمه، الان دیدم که این کارت اینجا هست، نایت آف پنتاکلز هستش، پرزنته ولی توی انرژی طرفتون. خب ببینید چون چریت اومده و 2 بارم اومده خیلی تاکید شده روش و کلا انرژی پشیمونی و دلتنگی از سمت طرفتون هست، احتمال اینکه اگه دارین میپرسین که آیا مثلا میخواد بیاد جلو یا نه نمیخواد، خب آره من میبینم که میخواد بیاد، منتها خیلی عجیبه که هم نایت آف پنتاکلز که چی میگن کنترین نایت تاروته افتاده، هم بغلش چریت. من احساس میکنم که این آدم هر 2 تا انرژی داره و بستگی داره که شما چراغ سبز نشون بدین یا نه. اگه چراغ سبز نشون ندین، نه اینکه این طرف نیاد، این آدم به هر حال میاد در آخر، شما نمیتونین جلوی این اومدنشو بگیرین، ولی مثلا خب دیرتر
زمانش دیرتره. ولی اگه مثلا غیر مستقیم یا مستقیم مثلا یه چراغ سبزی نشون بدین، یه جور نشون بدین که مشتاقین باهاش صحبت کنین، گفتم نه در حدی که بخواین بهش رو بدین، حالا در حدی که خودتون شخصتون رو میشناسین دیگه، قلقش دستتون هست، یه ذره بخواین بهش چراغ سبز نشون بدین، چه یه استوری بذارین ریپلای کنه یا همچین چیزایی، این شخص خیلی سریع میاد سمتتون، چون دوتا انرژیش وجود داره. و دلیل این که تا الانم نیومده، یکی از دلایلش به خاطر کار زیاده، یا شاید مثلا مسئله پول اینجا مطرح بوده، مثلا بهش گفتین برو مثلا هر موقع پول داشتی بیا، مثلا یعنی چی، چرا، چه وضعشه، یا مثلا هر موقع مثلا وضع مالی اوکی بود بیا خواستگاری و این داستانا. حالا مثلا من دارم مثالای مختلف میزنم، صرفا نباید حتما سناریوتون این باشه. و کلا خیلی از سمتش پشن میبینم نسبت به شما، چون کارتای وانز خیلی افتاده، چریت افتاده، اینجوریه که مثلا دلش واسه یه زمانایی که با هم دیگه بودین، حالا من خیلی نمیتونم توی یوتیوب باز کنم داستانو، زمانایی که حالا برای شماهایی که با هم دیگه تا حالا بودین، رابطه داشتین، خیلی تنگ شده. خیلی کاپس توی این ور یا این ور ندیدم، به جز حالا شما که نایت اف کاپس رو داشتین. این گربه هم خوش کشت، ببخشید. میتونه انرژی یکی از شما دو طرف یا جفتتون باشه، چون که مثلا داره میگه که وای بیا به من غذا بده، بیا به من اهمیت بده، به من برس، یا مثلا یه بچه‌هاشو صدا میزنه و خوشو لوس میکنه. میبینین داشتم میگفتم این، میبینین زیاد مثلا کاپس، حالا بجز انرژی بینتون که تو اپ کاپس هستش، من زیاد کاپس دو طرف ندیدم. یعنی جفتتون الان سعی میکنین خیلی توی احساسات نرین. شما هم که یه ذره حالا میرین تو احساساتتون، سریع میرین توی انرژی سوردز و اینجورین که ولش کنه، نمیخواد مثلا دوباره یاد گذشته بیفتم، حالا چه چیزای خوب چه چیزای بد. اصلا من خیلی احساسات نمیدم، نه اینکه احساس وجود نداره، اصلا اشتباه برداشت نکنین که دوست داشتن و احساسات وجود نداره. در حال حاضر جفتتون هیچ کدومتون روی احساسات تمرکز نکردین. این آدم روی کار و پولش جمع کردن پول و اینا، یا حالا سفر که گفتم، بیشتر فوکس کرده. ولی خب قشنگ کاملا توی ذهنش هستین. شما هم مثلا توی رشد فردیتون یا حواس پرت کردن حواستون از اتفاقایی که افتاده، نمیدونم، شاید یه سریاتون میرین مثلا دشت و دمن، مثلا چی میگن با این تورا که هست، یا مثلا ایونت میذارن یه روزه توی، یا خودتون اصلا میرین توی فضای باز، اگه امکانشو دارین مثلا میرین لب دریا، یا مثلا داره بهتون پیشنهاد میکنین کارا رو بکنین که حالتون، اگه حال دلتون خوب نیست، حال دلتون بهتر بشه. حالا انرژیای بینتون، انرژی که بینتونه در واقع میکس انرژی شما و ایشون با هم دیگه است، و حالا میتونه اینطوری باشه که نمود بیرونی پیدا کرده باشه، یعنی شما نشون بدین یا نشون ندین. من خیلی نمیبینم هیچ کدومتون احساساتتون رو به هم دیگه نشون داده باشین، بنابراین اینا بیشتر از نظر من پنهونه. حالا برای یه سریاتون شاید مثلا به هم نشون دادین. قشنگ میبینین دیگه کارت تو اف کاپس رو که اینجوری اومدن به سمت هم. حالا پسر احساس میکنم قیافش یه جوری که انگار گریش گرفته، حالا یا شما یا طرفتون، هر کدومتون که آقا هستین یا کلا انرژی مسکلین رو دارین توی این رابطه، انگار مثلا واقعا انقدر جلوی خودش رو گرفته، حالا به خاطر اشتباهی که کرده یا به خاطر دوری یا هر چی، مثلا وقتی ببینتتون شاید حتی نشون نده ولی دلش میخواد بزنه زیر گریه، مثلا اینجوریه که وای دلم مثلا تنگ شده بود اینطوری. این گلا پیونی هن، شاید یه نشونه واسهتون داشته باشن. این گربه من اومده اینجا داره کارتون نگاه میکنه، فضول. دیگه شکوفه های بهاری میتونه واسهتون نشونه داشته باشه. اگه این شخص از شما دوره و مثلا یه کشور یا شهر دیگه کلا زندگی میکنه، یعنی لانگ دیستنس هستین، خیلی خیلی دلتنگه، یا شما مثلا کسی هستین که معمولا سفر میکنی میری سمت این آدم، انرژی بینتون اینجوریه که دلتون میخواد بیاین دوتا کارتا هم، بله ایشون هم پریدن این رو دیگه، فضولیشون نتونست دووم بیاره. خب این نشون میده که شخصتون عزیزم کارتا رو به هم نریز دیگه، بیا برو نشونش هم بدم، پرو خانم برو.
خب من کارتاتون رو مرتب کنم. دیدین گفتم که انگار دیگه این فضولیش دووم نیاورد، مثلا بلند شد پرید، هی من دکش کردم بره اون ور، هی مثلا گفتم برو نه یا فلان، مثلا ممکنه شما هم به شخصتون گفته باشین برو نه یا خوشم نمیاد ازت. گفتم شخصتون اینجوریه که بالاخره سمتتون میاد بخواین نخواین، ولی خودتون تعیین میکنین که کی باشه، تایمش دست شماست. هر دو تا انرژی هست، هر کدوم که خودتون تصمیم بگیرین. اگه یه ذره چراغ سبز نشون بدین سمت میاد سمتتون، و میگم حتی اگه لانگ دیستنس باشین و نیاز باشه یه سمتی به سمت اون یکی سفر کنه که بره ببینتش، میاد این شخص، یا چون یه بلیط میخره شما بریم پیشش، یه همچین حالتایی، یه همچین چیزایی. الانم این اسفر رو دیدم دقیقاً، چون من معمولا نایتا سوار اسبن دیگه، اینا هیچ کدومشون خب سوار اسب نبودن، این چریت ها هم اسب توشون نیست، ولی این اسبا رو الان یه دفعه دیدم اینجوریه که آره یعنی من دارم میام، بهش بگو من دارم میام. حالا ممکنه شما هم باشین، یعنی مثلا اگه حستون اینجوریه که آقا من دلم میخواد برم سمتش، هی دارم جلوی خودم میگیرم، خب این خوب نیست، جلوی خودتون رو نگیرین. من بهتون گفتم اینطوریه که به اینتویشنتون، به شهودتون اعتماد کنین. اگه حستون میگه که برین سمت این آدم، گفتم مثلا ممکنه اول صحبت کنی اون نتیجه دلخواه نگیرین، چون حالت پیج آف هرمت و پیج آف سورز داره این آدم انرژیش، و بهتون گفتم اون صحنه که توصیف کردم، ولی بعدش حتما تو آف کاپس میشه چون انرژیش اینجا هست. بنابراین اگه رفتین و حالا مثلا یه ذرم خوشو لوس کرد، نه به اون صورت ها، اونجوری هم نیست، مثلا نمیخوام دل سردتون کنم که نرین جلو، اگه واقعا دوست دارین برین، من میبینم که خوبه واسهتون، خوب افتاده. و اینکه چون میبینین چریت هم افتاده، انگار مثلا یونیورس داره میگه واسه من فرقی نمیکنه که این سمت بیاد به این سمت یا این سمت بره به اون سمت، چه فرقی داره، در آخر مثلا با هم دیگه یونایت میشین، با هم دیگه متحد میشین، برای من چه فرقی میکنه کدوم انرژی میره به سمت اون یکی. و کارت فول افتاده. خب کارت فول دقیقا همون شروع تازه است، داره میگه که انرژی بینتون اینطوریه که انگار جفتتون میخواین از نو شروع کنین، یعنی باید اینطوری باشه. اگه واقعا میخواین دوباره با هم دیگه شروع کنین، نباید دیگه اینطوری باشه که وقتی که مثلا برگشتیم به هم هی به هم بگین که آره یادت تو اینجوری کردی، یادت گند زدی مثلا. این بدتر باعث میشه که رابطه فرسایشی بشه و طی یه مدت زمان آینده دوباره با هم دیگه مشکل بخورین. نباید اینطوری باشه. اگه اینطوریه حتما از تراپی یا یه آدمی که بهش اعتماد دارین که کمکتون میکنه. البته من میبینم که خیلی نباید افراد رو دخیل کنین توی این رابطه، ولی حالا اگه یه نفر است که واقعا حالت مثلا ریش سفیده، واقعا بهش اعتماد دارین و طرف کسی رو الکی نمیگیره، امتحانش کنین و بذارین اون مشکلتون رو حل کنه. یعنی نه اینکه کسی مشکلتون رو حل کنه، بهتون مثلا بگه آقا مشکل تو اینه، به طرفتون هم بگه مشکل تو اینه، و دیگه نباید به روی هم بیارین، چون این به رو آوردنه واقعا طی مدت زمان گند میزنه تو رابطه. این منو یاد فیلم هم کارتون پری دریایی، فیلمش که هم تازه اومده، کارتونش هم که مورد علاقه منه، شاید کارتون مورد علاقه شما هم باشه، که اریل و اون پرنس اریک میرن سوار یه چیزی میشن، قایقی میشن، بعد همه حیوونا و این دست‌اندرکاران میخوان چیز کنن اینا رو، یه جوری یه کاری کنن که پسر دختره رو ببوسه. واسه همین شاید دوستاتون و اینا مثلا یه سری هستن که میخوان شما رو پیوند بدن به هم دیگه دوباره، شاید مثلا میخوان سورپرایز کنن برای یه سریاتون، همتون نه، ولی مثلا یه حالت اینکه من همش یه تیکه‌ای از فیلم یادم میاد، های اسکول میوزیکال فکر کنم 2 بود، آخرش اینطوری بود که گابریلا و اون تروی با هم دیگه قهر بودن، دختر گذاشته بود رفته بود، دوستاشون یه جوری اوکی کردن که گابریلا رو برگردوندن و مثلا یه دفعه‌ای مثلا توی اون جشنه رونمایی کردن که دختر اونجاست. برای بعضیاتون میتونه اینطوری باشه. و اینکه کلا میگم اون اتفاق باید میافتاد، این دو نفر باید همدیگه رو میبوسیدن که اون طلسم شکست نمیشد. یه سری‌ها میتونه برای بعضیاتون اینطوری صدق کنه که یه سری‌ها برعکس نمیخوام شما دوتا با هم دیگه برگردین، حواستون به حسودا باشه، حتی اگه مثلا خودشون رو به شکل دوست نشون میدن. واسه همین من خیلی تاکید میکنم به حرف کسی زیاد تو این رابطه گوش ندین از اول، با اینکه من چیزی اینجا نمیبینم اما همه رو حس کردم، احساس میکنم یک دوست صمیمی شماست یا
که از افراد خانواده‌تونه، بیشتر سمت معمولا رو دخترها تاثیر میذارن دیگه. مثلا حالا میتونه برای شما اینجوری هم نباشه، برای شخصتون مثلا روی آقای قضیه تاثیر میذارن. اگه به کسی شک دارین مطمئن باشین که اون آدم داره روش تاثیر میذاره، میگه مثلا نمیخواد بری یا یه جوری میخواد رأیش رو بزنه دیگه. شاید یکی از دلایلی که تا الان نیومده جلو همین باشه. خب پایل اول، امیدوارم که ریدینگتون رو دوست داشته باشین و همین دیگه. هر چی دوست داشتین توی کامنت ها بهم بگین برای ریدینگ های آینده. خب ریدینگ بعدی که خب قطعا گفتم انگلیسی خواهد بود چون سابسکرایبرهای خارجی هم ناراحت نشن، ولی یکی در میون براتون ریدینگ فارسی و انگلیسی میذارم. اگه دوست داشتین تونستین انگلیسی ها رو هم نگاه کنین اگه انگلیسیتون اوکیه دیگه. همین دیگه، کلی دوستتون دارم. توی ریدینگ بعدی میبینمتون. خدافظ. سلام پایلت 2، چطورین بیبی ویچ من؟ کسایی که این سنگ و این کریستال رو حالا فکر میکنم کلیر کورس باشه، شاید هم نباشه، انتخاب کردین، این ریدینگ برای شماست. این سمت و من شما رو در نظر میگیرم با این کارتا، این سمت هم شخصتون رو در نظر میگیرم و انرژی بینتون هم وسط میچینم. ولی خب صرفا حتما نباید اینطوری باشه، ربطی هم به جنسیت نداره که مثلا شما آقا باشین یا خانوم. به هر حال من شما رو این بر در نظر گرفتم، ولی اگه فکر میکنین که این سمت به شما بیشتر میخوره اوکیه، اون سمت شما این دیگه. خب بزنین اول کارتاتون رو پر بزنم. یه دور دیگه هم پر بزنم. خب برای شما انرژی شما چیه تو این رابطه؟ لطفاً اسپریت به من بگو انرژی بچه های بیبی ویچ های من که دارم نگاه میکنن. The lovers، چقدر خوشگل، چقدر قشنگ. Three of cups، گروه هم دنباله هم دارم میتونم. Four of wands، چقدر شبیه همه تصویرشون، چقدر قشنگ، چقدر قشنگ که تو این هستیم. خب اصلا من کیف میکنم، واقعا دارم کیف میکنم. بچه ها نپرین این رو، باید اینا رو بندازم اون بر. ببخشید پیشا پیش عذرخواهی میکنم به خاطر سر صداهای احتمالی و یه دفعه این میپرن این رو مثلا به هم میریزن. اینم بخش از زندگیه دیگه. نکن بچه، نکن. خب Page of Wands و Back of the Deckتون Ace of Pentacles. اینو میذارم اینجا خودم ببینم، چشم بهش بخوره، حواسم بهش باشه. خب حالا انرژی شخصتون، حسش، فکرش، هر چیزی که نیازه که ما در موردش برای شما بگیم. خب انرژی شخصشون، همش خندم میگیره نمیدونم چرا. انرژی شماست فکر میکنم، یا شاید انرژی شخصتون، نمیدونم. مثلا دیدین آدم یه دفعه میفته رو دنده خندیدن بعد دیگه قطع نمیشه. مثلا من به خاطر اینکه قیافه گربمون رو دیدم دارم میخندم، ولی شما هم حالا نمیدونم. Six of Cups، Two of Cups، Six of Cups، خیلی انرژی قشنگه. اگه بخوایم با هم دیگه توی ارتباط نباشین، چند تا از کارتا جا مونده بود اینجا، تعجب میکنم، یعنی فکر نمی کنم اگه مثلا با هم در ارتباط نیستین این پایل شما باشه، چون هر دو طرف من میبینم خیلی عاشق پیشه و خوشحال و شاد و خندان. Death، حالا باز بذارین من یه ذره‌ام جلوتر. اگه حالا خیلی دران شدین به این پایل و میگین نه این حتما پایل منه و ما با هم دیگه تو ارتباط نیستیم، بازم حالا کلیک آف نکنین، واسیم ببینیم چه نشونه های واسهتون میاد. Four of Pentacles، اوکی. Back of the deckتونم Three of Swords و Five of Pentacles، Five of Wands، King of Swords. چقدر عجیب، دقیقا من داشتم انگار خودم چه ایستادم داشتم چقدر انرژی قشنگ. البته اینا انرژی بدی نیستن بیشتر احساس میکنم اینا انرژی گذشتن، حالا یا یه اتفاقی قبلا توی رابطتون توی گذشته افتاده. اوکی این دوتا میخواستم بیفتن.
Five of Swords و Death. خیلی عجیبه. Death 2 بار اومده و Five of Swords هم بک اپ داده که میخوام بگم همسرتون، نمیدونم، شاید مثلا یه سریاتون ازدواج کردین یا تو شروع ازدواجین یا حرفشو زدین. اوکی بذارین حالا ببینم چه جوریه. عجله ایشو نگفته باشم که اشتباه بخوام بگم، ولی چیزی که من چنل کردم با هم مشکلی نداریم. خب اینجا یه ذره کارتا بیشتر اومد ولی اشکال نداره، برش میداریم. خب این که اومد سر جای خودش، دلش میخواد جاش اینجا باشه. Seven of Pentacles و Knight of Pentacles اینم میذاریم این وسط دیگه. Page of Pentacles. اوکی. خب من خیلی عجیب غریب دارم واسهتون آهنگ فارسی چنل میکنم. البته خب طبیعی الان دارم فارسی چنل میکنم دیگه، ولی یه دفعه یه آهنگی اومده توی ذهنم، دارم هی آن ریپیت میخونم، یعنی تو ذهنم داره خونده میشه. اسمش یادم نیست، فکر کنم نگار اسمشه، مال گروه بلک کتس، قدیمیه، تو بچگی ها میشیدم. اون موقع که خواننده بلک کتس پیروز بود میگفتش که جلوی عکس قشنگت به تماشا میشینم، انگاری از سوی عکسش داره چشمک میزنه. خواننده هم شدم واسهتون. به این آهنگ رو لیریکسش رو ببینین یا حالا گوش کنین. توش میگه که نمیخوام ماه تو شبا نگاش کنه، نمیخوام باد صبا صداش کنی، همچین چیزی. و اینجا ما هم دارم میبینم. حالا یا حس شما به شخصتونه یا شخصتون به شما، یا من احساس میکنم چون جفت کارتا جفت طرف قشنگه، خیلی حس قشنگی میگیرم، دو طرف است. نیازی نیست اتفاق خاص خیلی خوب و قشنگی هم حتما افتاده باشه توی رابطتون که اینطوری باشه ها. شاید مثلا کلن به یه آرامشی، به یه صلح درونی، حال دل خوب درونی با هم دیگه رسیدین توی این رابطه. بذارین من این میکروفونمو نمیدونم کجا بزنم نزدیک باشه صدام خوب بیاد. امیدوارم صدام اوکی باشه الان. شاید مثلا یه همچین چیزی باشه. حتی مثلا من میبینم شاید تو گذشته رابطتون خیلی استراگل داشته، مثلا با هم دیگه مشکل داشتین، ولی الان مثلا انگار دیگه حلش کردین. حالا یه سریاتون ازدواج کردین، حتی بچه دارین یا دارین بچه دار میشین یا به فکر بچه دار شدن افتادین، چون مثلا اینجوری که اوکی من و تو دیگه یه مدتی از با همین مشکلاتمون رو پشت سر گذاشتیم، مثلا تا یه حدی پول جمع کردیم، چطور مثلا بچه داشتیم، مثلا رابطمون رو بریم نکست لول. حالا بر هر کی فرق میکنه، مثلا نکست لولش مثلا یکی ازدواج کردنه، یکی همخونه شدنه، یکی بچه دار شدنه. و میبینم که هر دوتاتون حالا چه به زبون آورده باشین به هم دیگه چه نه، توی فکر این تغییره هستین، توی فکر این که مثلا رابطه رو ببرین لول بعدی هستین. و این که خب بذارین از شما شروع کنم. البته من خیلی میکس از دو طرف گفتم الان. خیلی انرژی قشنگ اینجا میبینم واقعا. اصلا انقدر کارتا مشخصه فکر کنم واقعا نیاز نیست که من خیلی توضیح بدم. احساس میکنم که حالا قبلا یه اتفاقی افتاده واسه یکیتون یا دوتاتون که حالا یا برای وای چقدر عجیب Five of Pentacles پشت دک شخصتون بود، زیر دک شما هم هستش. Five of Cups هم هست. خب ببینید کلن عدد 5 2 تا 5 اینجا بود، یه دونه 2 تا 5 هم اونجا بود. Five of Swords داشت و Five of Pentacles. نشونه از تغییره. 2 تا کارت دث هم اینجا افتاده، اصلا شوخی بردار نیست. یا در حال این تجربه این ترانزیشن هستین یا اینکه قراره اتفاق بیفته یا اتفاق افتاده. یکیتون یه اتفاقی حالا توی زندگیش افتاده بوده، یه اتفاق شاید ناگوار که اون طرف حالا یا شما برای ایشون یا این آدم برای شما خیلی حالت چیز داشته، مثلا سنگ صبور رو خیلی کمک کردین به هم دیگه مثلا توی اون شرایط که باعث شده که شاید حتی مثلا یه شخصی حالا دور از اون فوت شده توی مثلا خانواده یکی از شما 2 نفر توی این چند سال توی این چند مدت. و میبینین مثلا این فیگرایی که سیاهن دارکن انگار که مثلا
اومده مثلا از شما دفاع کرده در برابر اون اتفاق بد یا آدمای بد. من حالا دارم اینجوری صحبت میکنم که انگار این آدم برای شما این کارو کرده، ولی نمیخوام بگم مثلا شاید شما براش این کار کردین. من هرچی میگم مثلا take it how it resonates، هر جوری که به شرایط شما میخوره برداشتش بکنین. شاید هم شما این کار برای این آدم کردین، این شما رو خیلی به هم نزدیک کرده و میبینین اینجوری دستاشون به هم دیگه مشت شده، انگار که یه پیمان ناگفته میگن، یعنی مثلا به زبون نیاوردین ولی مثلا یه پیمانی بستین با هم دیگه و حتی مثلا شاید نشستین با هم دیگه به تازگی مثلا مست کردین یا مثلا جشن گرفتین برای یه داستانی، مثلا یه سری حرفا به هم دیگه زدین که خیلی وقت بود مثلا تو دلتون بود و هم میگفتین. شاید مثلا تازه هستن بعضیاتون حستون رو به هم گفتین، مثلا تازه حسشو به شما گفته و شما خیلی چی میگن، یه اصطلاح انگلیسی هست میگه که head over heels in love، یعنی که مثلا دیگه تو آسمون هفتم مثلا سیر میکنین و خیلی حس خوبی دارین، مثلا نشستین با دوستاتون دخترونه یا حالا پسرونه، مثلا دارین گفتین که آره فلانی به من گفت دوستم داره. یاد یه تیکه سریال فرندز افتادم که میخوام بگم جویی اسمش چیه، راس ریچل رو بوسیده بود و ریچل رفته بود داشت میگه وای راس کس می و مثلا همینجوری بودم وای بودو بیا مثلا واسه اون تعریف کن بگو چی شد و کامل تعریف کن ببینیم چه جوری شده و اینا. خلاصه که میبینم بعد از یه تایم سیاهی که جفتتون داشتین، یعنی یه چیزی بوده که حتی شاید مثلا ازدواج کرده بودین، مثلا مسائل مالی سختی رو داشتین، مثلا میبینی خونش داره میسوزه، مثلا یه مالی رو از دست دادین یا یه چیزی بوده شاید بیشتر سمت شخصتون بوده که شما کمکش کردین یا نمیدونم، چون آخر مثلا میبینم که شما هم توی بک آف دکتون مثلا اون سختیه رو کشیدین. بذارین بیارم بک آف دکتون. هی من میخوام این کارت مثلا میگم اوکی این دیگه آخرین کارت دیگه مثلا بر نمیدارم، ولی مثلا 10 تا کارت بک آف دک برمیدارم، ولی خب ربط داره دیگه. نگاه کنین شما هم این شرایط سخت حالا مالی بوده احساسی بوده، اون اذیت شدنه رو داشتین توی رابطه، حالا توی رابطه بوده یا یه اتفاق بیرون از رابطه بوده، به هر حال اگه شخصتون هم حتی داشته اذیت می‌شده که آدمی بوده که داشته اذیت می‌شده، شما هم پا به پاش داشتین میسوختین، داشتین اذیت می‌شدین و مثلا شاید حتی یه سریاتون زیاده روی کردین توی مثلا مشروب خوردن یا یه کار مثلا حالا تاکسیکی رو هی انجام دادین و مثلا حالتون خوب نبوده، مثلا میبینین دیگه مشخصه اصلا تصویر، ولی بعدش یه دفعه فهمیدین که نه آپشن‌های دیگه‌ای هم هست، قرار نیست همینجوری بمونه، مثلا میتونین انتخاب کنین خودتون. فهمیدین شاید مثلا با قانون جذب تازگی آشنا شدین یا تازگی‌ها واسهتون جواب داده، گفتین که آقا من میتونم مثلا خودم زندگیمو انتخاب کنم، زندگیم دست منه و من میبینم که رها کردین، یه سری چیزا رو رها کردین. اگه مثلا یه چیزی بوده که چه میدونم برای حالا مثال خونه‌تون رو از دست دادین، چون خونه رو دارم اینجا میبینم، رها کردین گفتین اوکی من مثلا مهاجرت میکنم میرم مثلا یا چه میدونم یه خونه دیگه میسازم میخرم یا هر چی، میبینم که رها کردین، از این بند رها شدین، تو این بند بودین و قبلا اگه تو این حالت بودین الان Ace of Pentacles، یعنی Five of Pentacles رفتین توی انرژی Ace of Pentacles و اون چیزی که هدفتون بوده رو الان به دست آوردین. من میبینم که بیشترتون الان توی حالتی هستین که دیگه کاراتون و سختیاتون رو کشیدین، کاراتون رو کردین، الان دیگه وقت جشن گرفتنتونه. اگه هم هنوز نرسیده باید بدونین که خب انرژیش هست دیگه، خیلی نزدیکه. یعنی میتونم بگم مثلا حالا برای هر کسی فرق میکنه وعدهش، ولی مثلا چون همینجا 4 افتاده همینجا مثلا یه 4 وعده نزدیکه، خیلی نزدیک. و میبینم که خیلی خوشحالین دیگه و اینجورین که بالاخره مثلا یعنی به دستاوردتون واقعا مینازین. این که یادته مثلا اون موقع چقدر ناراحت بودم، نمیدونستم چیکار کنم، چقدر درمونده بودم، ولی طاقت آوردم، رها کردم اون چیزایی که باید رها می‌کردم. و حتی اینجا می‌بینید ماهی‌ها هم خوشحالن، گربه‌ها هم خوشحالن، همه خوشحالن، انگار مثلا اطرافیانتون هم واسهتون خیلی خوشحالن. یه سری افراد نزدیک حالا قابل اعتمادتون تو اون دایره فرندزونتون حالا یا خانواده‌تون، اونا هم خیلی خوشحالن. برای یه سریاتون میشنم مثلا دارین با هم دیگه مهاجرت میکنین
یا مثلا اون آدم خارج بوده و شما دارین میرین پیشش، یا یه فرصت شغلی رو گرفتین، یه چیزی رو دارین جشن میگیرین، چون دوتا کارت خیلی شبیه هم افتاد. اصلا این Three of Cups که افتاد، ببخشید این Four of Wands که می افتاد همیشه، من همش میگفتم چقدر شبیه Three of Cups، بعد چقدر جالب که جفتش افتاد واسهتون و واقعا واسهتون خیلی خوشحالم از اتفاق خوبی که واسهتون افتاده. و میبینم که جفتتون، حالا این کارت The Lovers، این کارت Two of Cups، ولی معنیاش یکیه. این حالا توی Major Arcana، این توی Major Arcana هست، این توی Minor Arcana هست، ولی جفتشون یه معنی رو میدن. میبینم که انرژی جفتتون یکیه، یعنی جفتتون با هم دیگه واقعا حرف دلتون، فکرتون، هدفتون یکیه و اون پیمانی که بستین واقعیه. اون حالا پیمان گفته یا ناگفته که بستین واقعیه و جفتتون یعنی مثلا اگه شک داشتین که نکنه مثلا طرفم واقعا یعنی حرفایی که زده، قولایی که داده سر حرفشه، واقعا مثلا من دوست داره، هر چیزی که گفته، هر چیزی که بوده واقعا منظورشو داشته. و میبینید مثلا اینجا این آتیشه که اومده رو به بالا و دود شده رفته هوا و رنگش رو تغییر کرده، از زرد شده آبی. اینجا هم دقیقا این آبی که ریخته توی این کاپسه مثلا اینجوری حالت اینجوری ابر شده رفته هوا و شکل فکر میکنم یه گاوه، اینم یه پیرمردیه. انگار که مثلا انسستراتون، یعنی اون اجدادتون یا حالا سپیریت گایداتون خیلی خوشحالن، انگار که مثلا مدت‌ها منتظر این تایم بودن مثل شما و اونا هم دارن جشن میگیرن. من یه شادی خیلی بزرگ میبینم، یه شادی هم نه، من دارم شادی‌های متعدد زیاد میبینم. میبینین یه راهه، بعد مثلا اینجا سرش مارمولکه، بعدش یه گربه است، انگار که مثلا این جادوگر شهر اوز که هرچی میرفت جلوتر میرسید به یه حیوان جدید، انگار که مثلا درسته که ممکنه سر راهتون یه سری چی میگن سنگ جدید جلو پاتون بیاد، ولی همزمان یه سری خوشحالی‌های جدید هم واسهتون میاد. حالا جادوگر شهر اوز یه چیز خارجیش بود، یه چی میگن مثال خارجیش بود. بخوایم به فارسی هم مثال بزنیم، میتونم براتون کدو قلقل زن مثال بزنم که داستانش اینجوری بود که پیرزنه واسه این که مثلا برسه به اون خونه بچهش، فکر میکنم می‌خواست بره خونه دخترش، این شکلی بود که بعد از یه راهی میرفت که توش یه شیر بود و یه دونه یادم نمیاد یه سری حیوانای دیگه هم بودن، شیره رو یادمه. بعد مثلا واسه اینکه گولشون بزنه میگم من میرم چاق میشم، چله میشم، برگشتم منو بخوری، اینجوری گولشون میزد. بعد مثلا برگشتنی یه دونه کدو حلوایی رو برداشته بود، خالی کرده بود، رفته بود تو کدو حلوایی، همینجوری قل خورده بود برگشته بود. یه شاید این یه داستانی بوده که باید بهتون میگفتم. و میگم مثلا سر راهتون مشکل ممکنه باشه، ولی شما یاد گرفتین انگار مثلا دیگه که چه جوری باید با مشکل‌ها کنار بیاین، انگار مثلا راه رسیدن به خواستتون رو پیدا کردین، فهمیدین که از چه راهی باید برین و فهمیدین چه جوری باید منیفست کنین. و اینکه خب میبینین اینجا برگ زرده، اینجا مثلا سبزه، داره میگه که اینا در کنار هم قشنگه. اگه پاییز نباشه که مثلا همه چیز زرد بشه، بریزه، خشک بشه برگا، خب اون وقت بهار و تابستونم به اون زیبایی که باید باشن نمیشه. مثلا چی میگن، یعنی اون سختی راه یه جورایی قشنگش میکنه و خیلی زیاد میبینم همینجا هست. همینجا حالا کلن که این دک پر گربه است، مثلا کاری ندارم، ولی مثلا معمولا تو هر کارتی یه دونه گربه هست، ولی اینجا مثلا 2 تا هست، اینجا 4 تا هست، اینجا هم ماهی هست، هم 3 تا گربه است، و اینجا هم یه گربه است، هم یه دونه مارمولکه. و این گربه برگشته داره اینو نگاه میکنه، میگه که بیا من مواظبتم. اسپریت گایداتون خیلی حواسشون بهتون هست، هم به شما specifically شما، یعنی به طور خاص خیلی حواسشون به شما هست، ولی در کل حواسشون به این رابطه هم هستش، چون ما داریم او و شما رو نگاه میکنیم دیگه. حالا بیایم این وریزای راجبه من میشتم همسرتون صحبت کنیم. میگم شاید بعضیتون شوهرتون باشه، راجبه پارتنرتون، حالا شخص مقابلتون صحبت کنیم. من میشنوم که این شخص گذشته سختی داشته، حالا یا توی رابطه با یه آدم دیگه، یا شاید قبلا ازدواج کرده بوده باشه. پنیک نکنین، چیزی نیست که شما ندونین. هرچی میگم چیزی که خودتون ازش آگاهین، از گذشتهش. و بذارین بک آف داده کشو قشنگ چیز درست حسابی بکنم.
واکاوی کنم. خب ببینین نگاه کنین این 5 پنتکلزی که شما داشتین و این شخص هم داشته، حالا یا با هم دیگه تو این شرایط بودین، تو شرایط بد مالی یا حالا هر چیزی که هست، هر شرایطی که بوده، یا تکی تکی توی گذشته‌تون این سختی رو کشیدین، یا مثلا این شخص خیلی حالش بد بوده شما هم داشتین همزمان پا به پاش اذیت می‌شدین، یه دلشکستگی داشته، حالا مثلا یا توی رابطه قبلیش یا خانواده‌اش، مثلا ممکنه مثلا این پدر یا مادرشون یکی از پرنت فیگرشون مثلا غایب بوده، مثلا ترکشون کرده بوده یا فوت شده بوده توی بچگی. کلا دید خوبی انگار شاید نسبت به رابطه نداشته وقتی که وارد رابطه با شما شده و شما با مهربونیتون، با عشقتون، با این دیدگاهی که دارین تونستین این آدمو بکشونین سمت خودتون، تونستین یه کاری کنین که به عشق باور پیدا کنه، اعتماد. مثلا میدونی آدمیه که احساس میکنم یه ذره مشکل اعتماد داره، تراست ایشوز داره، شما همه کاپاشو پر کردین از یعنی بهش یه قولی دادین، گفتین اوکی من مثلا زندگی تو قشنگ میکنم و بعد واقعا یه عالمه گلدون، یه مثلا بچه به یه خونه، مثلا اینجا خونه‌ای که داره آتیش میگیره، حالا میگم ممکنه این واقعا اینطوری نباشه، شاید مثلا برای یه نفرتون واقعا اینجوری صدق کنه و یه خونه براش ساختین. میدونین اگه شما مثلا زن داستانین، زن قصه این، یعنی اون فمینینه این رابطه هستین، خیلی با زنانگیتون، با انرژی زنانتون تونستین این آدمو ترغیب کنین که کارهای بزرگی تو زندگیش بکنه و خودش چیز میز به دست بیاره و خودتون هم خیلی کمکش کردین. شاید حتی یه موقع بهش پول قرض دادین، یا مثلا شاید مثلا برای بعضیاتون یه زمانی بوده که این آدم نمیتونسته کار کنه و هر دلیلی، شما مثلا افسرده بوده یا هر چی، پولش از دست داده بوده، شما مثلا بهش پول قرض دادین یا شما میرفتین به جای سر کار، خیلی کمکش کردین و این آدم خیلی احساس میکنم خودشو مدیون شما میدونه و خیلی بهتون وابسته است، وابستگی داره و شاید آدمی باشه که خیلی احساساتشو بروز نده، ولی شما یه کاری کردین که از کینگ آف سورز تبدیل بشه به این کارت دث اینجا هست، تبدیل بشه به این تو آف کاپسه، یعنی سعی میکنه تا جایی که میتونه، تا جایی که بلده احساساتشو بروز بده، تا جایی که میتونه بهتون محبت کنه. حالا حتما نباید این ببخشید فوکسش رفته بود. آره حتما نباید گفتاری باشه، شاید مثلا این آدم اینجوریه که نشون میده، مثلا با عملش نشون میده و من میبینم که چند تا گردن این زن است، مثلا حالا یکیش انگار کلیده یا قفله، درست نمیبینم بذار ببینم، مشخص نیستش، انگار یه دونه قفله. بعد اینا الان دیدم یه سری رونزه که توی دستشه، حالت گردنبنده. میبینم که اینا مثلا اتفاقی هن که تو گذشته واسهتون افتادن، چیزایی هن که ازش درس گرفتین و حالت گردنبند کردینش. انگار که مثلا خجالت نمیکشین، ناراحت نیستین از اینکه این اتفاق افتاده. درسته کسی خوشحال نیست از اینکه اتفاق بد توی رابطش افتاده، ولی یعنی زندگیش افتاده، ولی مثلا انگار افتخار میکنین به اتفاقاتی که افتاده، میگین که آقا من اینا رو از سر گذروندم، مرگ چی میگن metaphorically، حالت استعاره‌ای، مرگ استعاره‌ای و جلوی چشمم دیدم ولی کم نیاوردم و الان به اینجا رسیدم. و با اینکه من دارم راجع به انرژی شخصتون حرف میزنم، انگار که بیشتر دارم راجع به شما حرف میزنم، همش فوکسم روی این خانوم است. انگار که شخصتون میگه که مثلا میگم همش احساس میکنه که مدیونتونه، حالا نه به اون صورت که بگم معذبه و اینا، چون داره سعی میکنه جبران بکنه، خیلی خوشحاله کنارتون، ولی بعضیتون شاید شما یا شخصتون موهاش قرمز یا حالت آجوری و اینا باشه یا نارنجی حتی، چون اینجا موی قرمز رو دارم میبینم. ولی کلا حالا شخصتون حالش از قبلا که خیلی بد بوده، میبینم که قبلا خیلی خیلی حالش بد بوده، با کمک‌های شما واقعا حالش خیلی بهتر شده. اگه افسردگی بوده کمکش کردین خیلی بهتر شده، ولی خب هنوزم کامل خوب نشده. ولی چون مثلا قیافه‌ش رو میبینین این مرده یه ذره مثلا حالت اینجوریه که خب مثلا همه چی خوبه، ولی مثلا هنوز یه ذره مثلا شاید اون حالت افسردگی و حالا هر چیزی که هست اون حال بد و شاید هنوز داره، یه ذره بهش حق بدین، ولی بدونین که مثلا شما واقعا هیچی کم نذاشین تو این رابطه و خودش هم اینو میدونه، خودش اصلا داره به من میگه بهش بگو که من مدیونشم، دوستش دارم، همه چی رو مدیونشم و اینا و خیلی خیلی بهش وابستم. حتی میبینم که شخصتون خیلی بیشتر وابسته است نسبت به شما تا اینکه شما نسبت به اون آدم. و این کاغذ کوچولوها رو میبینین اینجا، من یاد کارتون شهر اشباح، یعنی در واقع انیمه شهر اشباح انداخت، اگه ندیدین حتما ببینین،
اصلا نمیتونم بیشتر از این بگم، یعنی نمیتونم بگم چقدر این انیمه رو باید نگاه کنین. و یه جا هست که حالا نمیخوام سپویل کنم برای کسی که ندیدن، ولی اون درگنه که تبدیل میشه به کاغذ، یعنی یه سری کاغذ دنبالشن که این شکلی هن، دقیقا همین شکلی هن اگه دیده باشین. منو یاد این انیمه انداخت و کلا منو یاد این انداخت که چیهیرو و هاکو سولمیت هم، توین فلیم هم بودن. شاید این پایل شما احساس کنین که سولمیتین یا توین فلیم، حالا هر کدوم که حسشو بیشتر میگیرین خودتون میدونین دیگه، خودتون تو دلتون احتمالاً با خودتون گفتین، یه روز با خودتون فکر کردین که این آدم سولمیت منه یا توین فلیم منه. واقعا هستش، این نشونه بود واسه اینکه بدونین آره واقعا این آدم سولمیت و توین فلیم شماست. و حالا اگه بخوایم بیایم واسه انرژی بینتون، بذاریم این کارتو بردارم بذاریم اینجا، چون اینا رو که نگاه کردم دیگه، که بتونم تصویرهای اینا رو قشنگ ببینم، شهودی چنل کنم. قبل از اینکه زیر دکتون رو بگم، زیر دک در واقع منظورم انرژی بینتون، الان مامانم داشت یه کمربندی رو میبست به خودش که جلوم بود. الان یه لحظه پاز کردیم داشتیم با هم حرف میزدیم، فهمیدم که برای شما نشونه داشته. این کمربندش واسه در واقع اینه که کمر درد نگیره و اینا. بعدش من میگفتش که قبلا تا اینجا بسته میشد، الان تا اینجا بسته میشه، مثلا لاغر شدم و اینا. اینجا هم یه خانم توپلیه، البته مامان من اینجوری نیست، توپل نیست، ولی حالا شکمش منظورش بود. شاید برای شما یه نشونه باشه، یه شخصی باشه تو زندگیتون که اینطوریه، یا مثلا شما دارین لاغر میشین یا این فرد داره لاغر میشه، شاید مثلا یه نشونه بوده. ولی در کل منظور اصلی این داستان اینه که یه تلاش اینجا بوده، یه تلاش خیلی زیاد. اصلا دکتون رو نصف کردم، یه دفعه دیدم که کارت استرنگته و چقدر شبیه این کارت نایت آف پنتکلز. در واقع جفتشون از یه دک انتخاب شدن و کسی که نقاشی کشیدتشون یه نفره. شاید به مثلا یکیتون یا دوتاتون به مثلا میشنوم مستندایی که زیر آب نشون میده و چی کلا دنیای زیر آب علاقه دارین. چقدر یه دفعه یه عالمه زیاد دارم دانلود میکنم، چنل میکنم، یه دفعه میگم آروم باشیم بابا یادم میره. آره یه چیز تلاش زیادی تو این رابطه شده و بیشتر میبینم از سمت شما که این رابطه الان به این شکل قشنگ شکل گرفته و واقعا بهتون تبریک میگم که کارت لاورز هم حتی افتاده مثل انرژی خودتون، یعنی کارت های تکراری توی انرژی بینتون و انرژی خودتون زیاده، هم کارت دث برای تغییر و هم کارت لاورز. و ایت آف پنتکلز هم صحبت میبینید عرق داره میریزه. ایت آف پنتکلز هم صحبت میکنه از یه سخت کوشی. شاید بعضی از اون رشته‌تون معماری بوده من میبینم یا تصویرگری و اینا، نمیدونم. میبینین قشنگ انگار مثلا انگار خودتون با روی تاریکتون جنگیدین یا شاید با روی تاریک فردتون جنگیدین، یا نه که جنگیده باشین، مثلا صبر کردین واسش، مثلا گذاشتین اون تایمی که داشته اذیتتون میکرده یا تو رابطه اذیت میشده بگذره و الان دیگه طرف خودشو مدیون شما میدونه و با کارت جاستس داره دقیقا میگه که من میخوام اون چیزی که تو در حق من انجام دادی رو جبران کنم برات، بهت برگردونم. و با این کارت نایت آف پنتکلز این عروس دریایی ها رو دیدم، تازگی ها دیده بودم، میدونستم عروس دریایی ها نیش میزنن. نیش که یعنی با این دستاشون بالاست، چی میگن، اگه بخوره به بدنتون حالت برق گرفتگی ایجاد میکنه و نیش میخوره. جدیداً یه دونه بلاگر رو دیدم که رفته بود شنا کنه و گفتش که چیز شده، عروس دریایی نیشش زده و این میتونه یه نشونه واسهتون باشه، سیگنیفیکنت باشه. شاید مثلا یکیتون تا حالا یه بار یه عروس دریایی نیش زده، یا اگه بخوام مثلا شهودی معنی بکنم، چون مثلا بین این همه مثلا کریچر دریایی، چون این جولبک، این ستاره دریایی، این اسب دریاییه، نظرم جلب شد به این دوتا عروس دریایی ها. احساس میکنم که شما دقیقا به درد هم میخورین. میبینید دوتا عروس دریایی انگار که مثلا شما پیش هم باشین به هم آسیب نمیزنین، با اینکه شاید مثلا برای مثال میگم مثلا اگه پیش کریچرهای دیگه باشین شاید مثلا بخورین به اونا رو برق بگیره، به هم نیاین. ولی دقیقا گفتم شما سولمیتین، شما توین فلیمین، قشنگ همدیگه رو میتونین درک کنین و این درک کردن هم به راحتی به دست نیامده طی سالیان و ماه‌ها و
کلی سختی کشیدن و اذیت شدن و جنگیدن به دست اومده، واقعا به راحتی به دست نیومده. اصلا نایت آف پنتکلز آهسته ترین نایت تروه و درست از این صحبت میکنه که آهسته و پیوسته جلو رفتین، راه درازی رو در پیش داشتین و خواهید داشت. و با 7 of Pentacles هم میبینم که کلا هم 7 of Cups زیر دک شما افتاده بود، هم 7 of Pentacles اینجا افتاده. 2 تا عدد 7 هست و عدد 7 عدد دیواینیه، عددیه که خیلی به یونیورس وصله. و نمیدونم، شنیدم یکی از شما شاید چون اینجا هم دارم سرباز و اینا میبینم، یکیتون یا حالا دوتاتون نمیدونم، شاید یه فردی شهید بوده توی فامیلتون. خیلی یه دفعه‌ای این برای من پررنگ شد، یه رنگ سبز شهیدی دیدم و اصلا میگم شاید یه ربطی به جنگ یا مثلا شهادتی همچین چیزی دارین. شاید برای یه نفرتون صدق بکنه فقط، ولی حالا هر کدومتون بود لطفا بهم بگین که منظورش این چیز چی بوده که من چنل کردم براتون. و حتی این 7 of Pentacles هم مثل کارت death، نه این کارت هیچ کدومشون دستشون نیست. این مثلا حالت چکش دستشه، این هم مثلا فکر کنم هیچی دستش نیستش، یه حالت نیزه دستشه. ولی توی حالت عادی، توی مثلا حالت کلاسیکال تاروت رایدر وایت، دست اون کسی که توی کارت دث هستش یه داسه، یه مثلا این و این که میاد و مثلا همه چی رو از ریشه میزنه و تغییر میده. و خب اینجا هستش انگار که مثلا این فرد خودش رو جدا کرده با این داس و نمیدونم این چیه، این میکوبن تو زمین، اسمش یادم نمیاد، با این خودش رو از بقیه جدا کرده. و من میبینین که چقدر کارت چیزیه وصل به یونیورس. گفتم عدد 7 عدد دیواینیه، هم رابطتون، یعنی در واقع این رابطه بین شماست، هم خیلی بیشتر شما رو میبینم انرژی زنانه خیلی وصله. شاید مثلا مدیتیشن زیاد میکنین، مثلا از نمیدونم شاید بعضیتون جادوگرین، سپل میزنین، یا حتما نباید این باشه، ولی انرژیتون خیلی وصله، آدم وصلی هستین کلا. البته انرژی زنانه، زنا، خانوما خیلی خیلی به دیواین وصله، به یونیورس وصلن. حالا یه سری ها استفاده میکنن از این داستان، یه سری ها مثلا بلد نیستن یا نمیدونن، استفاده نمیکنن ازش. شما شاید تازه فهمیدین که مثلا چقدر میتونین تاثیرگذار باشین و یه سری مثلا قدرتاتون رو تازه فهمیدین. یه سری مثلا چه میدونم پاکسازی چاکرا میکنین، پاکسازی مثلا ancestral karma که مثلا میشه پاکسازی اجداد، مثلا اینا رو یاد گرفتین. اگه مثلا واسهتون تازه به گوشتون میخوره، میتونین بریم راجبشون بخونین، خیلی کمکتون میکنه تو این رابطه. و اگه هم این کار رو انجام دادین آردی، داره بهتون میگه که به این رابطه داره کمک میکنه، یعنی کمک کرده این کارتون. و در واقع این آدم کچله، خب موهاش این درخت است، شبیه بوداست، اصلا شبیه حالت بوداست. و نمیدونم شاید یه سریاتون موهاتون رو کوتاه کرده باشین، ته زده باشین، یا قبلا این کارو کردین، یا میشنم شما یا فردتون، شاید بیشتر شخصتون باشه چون انرژی خیلی سنگینی داشت، یا یه نفر توی اطرافیان، چون میبینین آدم موهاشو بسته، یه نفر شاید سرطان داشته. امیدوارم که اینطوری نباشه، ولی خب به هر حال واقعیت دیگه. شاید یه نفر توی این اقوامش مثلا سرطان داشته، فوت شده، یا یه همچین چیزی من میبینم. و شما واسه این آدم این حکم اینجوری دارین که یعنی جداش کردین از یونیورس. مثلا انگار که سوار این شخصتونه، سوار مثلا شماست که دریا رو میشناسین و شما بردین دریا رو، یه دنیای جدید رو بهش نشون دادین، بردین گالاکسی رو بهش نشون دادین. واقعا مثلا میبینم که جداش کردین از اون دردی که داشته. و نمیدونم شاید بعضیاشون مثلا با اعتیاد مثلا دست و پنجه نرم میکردن و شما اومدین مثلا این سیاهی ها رو قشنگ میگم زدین کنار و تغییر دادین. وقتی که اومدین توی زندگیش این آدم تغییر کرده و 2 دسته تقسیم میشین. یه سریاتون سالیان ساله که میبینم با همین یا حتی ازدواج کردین، یه سریاتون هم هست که مثلا خیلی نیست توی زندگی هم دیگه اومدین، شاید چندین ماهه، ولی تو همین چندین ماه انقدر تاثیرگذار بودین روش که حتی این فرد به این فکر کرده که مثلا باتون ازدواج کنه یا بهتون پیشنهاد ازدواج داده آردی.
اصلا یا هم خونه میخواین بشین، یعنی مثلا خیلی سریع پیش رفته این رابطه. خب پایلت 2 ریدینگتون تموم شد. امیدوارم که دوستش داشته باشین. هر چیزی که به ذهنتون اومد، هر نظری که داشتین راجع به ریدینگ بهم بگین، هر ساجستشنی که واسه ویدیوهای آینده داشتین بهم بگین. دیگه اینکه ویدیو بعدی انگلیسی خواهد بود، یا موقع ناراحت نشین، حواسم بهتون هست. یکی در میون انگلیسی و فارسی میذارم که سابسکرایبرهای خارجی هم ناراحت نشن. دیگه کلی دوستتون دارم. مراقب خودتون باشین. خدافظ تا ریدینگ بعدی. سلام پایل 3، چطورین بیبی ویچای من؟ خوبین؟ شما با انتخاب این سنگ، باز اسمشو یادم رفت، میخوام انواع اسم سنگایی که ندارم به ذهنم میاد. کونزایت به ذهنم میاد، پرینایت رو دارم ولی هی پرینایت میاد به ذهنم. این پایرایته. با انتخاب این سنگ این ریدینگ برای شماست و میایم ببینیم که حس و فکر شخصتون، کلا انرژی شخصتون در حال حاضر به شما و رابطه چیه. من این برای شما در نظر گرفتم، این برای شخصتون، ولی ببینین که کدوم بهتون رزونیت میکنه. اصلا ربطی به جنسیت نداره. ببینین که کدومش بیشتر بهتون میخوره دیگه. حالا من تو ریدینگ‌های قبلی از شما شروع کردم، این سری میخوام از شخصتون شروع کنم. خیلی حرف زدن داره بهتون. اسپریت لطفا هر چیزی که نیاز به پایل 3 بگم برای من بفرست که چنل کنم. ممنون. اوکی، کارتا پرت شدن زمین. گفتم طرفتون عجله داره واسه حرف زدن و کلا اینجوری بود که از من شروع کن. دقیقاً هم 4 تا کارت افتاد. The Moon کارتی بود که این بالا بود، نیافتاده بود زمین. دارم نگاه میکنم، چک میکنم ببینم این گوشه بغلای کارتم آخه هر وقت میافته زمین یه چیزش میشه. خیلی انگار روی شما حساسه که یه موقع مثلا رابطتون یا خودتون مثلا آسیب نبینین. Ace of Pentacles، The Star، جالبه که هم The Star افتاده هم The Moon و The Lovers. خب حالا خودتون، انرژی شما، قشنگ انرژیاتون رو با من میکس کنین، یاد کنین. انرژی شما توی رابطه. Five of Pentacles، Five of Cups، 2 تا 5 تغییرات. The Sun و Two of Pentacles. خب و Back of the Deckتون، Back of the Deck پارتنرتون رو ندیدم. Ten of Wands، Two of Wands. عدد 2 هم داره تکرار میشه. انگار که برای تغییر دو دلین. Page of Pentacles، Nine of Pentacles و Page of Wands. خب انرژی شخصتون 3 تا میجور ارکانا داره اینجا و اون ماینور ارکانایی هم که افتاده ایسه، یعنی خیلی قویه. ولی خب بک آف د دکش 2 تا پیج هست، یعنی که ممکنه خیلی نشون بده که قوی و چیزه، مثلا نه که دروغ بگه ها، واقعا هم آدم قویه ولی کودک درون فعالی داره و انگار که مثلا رفتار بچگونه داره، نه مثلا صرفا این bad way که مثلا بد باشه واسهتون و به منظور بد، نه، انگار کودک درون فعالی داره و نمیدونم یه سریشون با دیدن این کارت یاد گیم و اینا افتادم، شاید مثلا گیم بازی میکنه این 2 تا کارت ها. و اینم یه مردیه که کوره و مثلا انگار این دختره رو داره چنل میکنه، در واقع مثلا دختره واقعا پیشش نیستش. یه سریا شاید لانگ دیستنس باشه رابطتون یا خیلی وقت هم دیگر ندیدین، نمیدونم بعضیاتون میتونه نو کانتکت باشه با هم دیگه تو رابطه نباشین، یه سریا هم مثلا ممکنه حتی میشنم کراش باشین، فرق نمیکنه. یه سری هم مثلا نه واقعا تو رابطه هستین، الان قهر نیستین.
یا چند دسته تقسیم میشین و این کلا منو یاد کارتون کوست آف کاملات انداخت. اگه دیده باشین یه دختر است که با یه پسری که نابیناست دوست میشه و مثلا حالا توی یه جرنی با هم دیگه میافتن، مجبورن مثلا برن تو جنگل، مثلا دست یه سری ویلنا فرار کنن. زبونم گرفت انقدر حرف زدم. Eight of Pentacles این انرژی بینتونه و مثلا عاشق هم میشن دیگه. شما مثلا شاید توی یه چیزی مثلا اولا که شاید واسهتون نشونه داشته، دوم اینکه شاید قرار نبوده که مثلا از هم خوشتون بیاد، شاید دوست معمولی بودین یا مثلا نمیدونم همکار بودین توی یه سفری یا یه جایی، توی شرایطی قرار نبوده مثلا از هم خوشتون بیاد. شاید جفتتون مثلا یا شما کات کرده بودین، از یه رابطه اومده بودین بیرون و قرار نبود، نمیخواستین با کسی دوست بشین. The Hangman. اوکی من اینو باید سانسور کنم. پیشا پیش عذرخواهی میکنم از سانسورهای احتمالی به خاطر اینکه یوتیوب گیر میده. و خب اتفاق افتاده دیگه، عشق به وجود اومده. Knight of Cups. بعضیاتون تتو دارین یا شخصتون تتو داره یا یکیتون تتو آرتیستین. شاید این شخص تتو آرتیست باشه چون که میبینین چیزم افتاد نقاشی کردن. واسه هر ستا پایل من خیلی تصویرگری و نمیدونم آرکیتکچر و نمیدونم دیگه چی، طراحی لباس و چیزی که مثلا با دست انجام دادن باشه، کار دستی، حالا کلا کار دستی خیلی افتاد واسه هر ستا پایل. و الان میگم که چون تتو دیدم ممکنه یکیتون یا دوتاتون تتو آرتیست باشین، اصلا شاید از این طریق آشنا شده باشین، یا مثلا راجع به تتو خیلی حرف میزنین، یکیتون تتو داشته سر این اصلا آشنا شدیم با هم دیگه. خیلی دوست دارم میتونه وجود داشته باشه. Queen of Cups و The Emperor زیر دکتون، ته دکتون. این کارت خیلی انگار یه مرده، یعنی یه مرده دیگه، ریش داره، سیبیل داره، همه چی داره، ولی لباسای مثلا رنگی پنگی و زنونه پوشیده. اولا که دارم میبینم خیلی انرژی بچگونه شخصتون حالا به شما هم چیز کرده، تاثیر گذاشته، یا شاید خودتون هم آردی اینجوری بودین از قبل. در کل میبینم که چون کارت داستانم هست اینجا، یه انرژی بازیگوشی تو جفتتون هست. جفتتون آدمای شیطونی هستین. طراحی لباس هم میگم من دارم میبینم، چون به خاطر این لباسه یکیتون یا دوتاتون میتونه همچین چیزی باشه، یا طراحی جواهرات. شاید یکیتون یا دوتاتون باریستا بودین، آشنا شدین با هم دیگه به خاطر این قهوه‌ای که میبینم، یا قهوه دوست داشته باشین مثل من که من منتظرم این پایل تموم شد برام قهوه‌مو درست کنم. یا اینجوری هم که کی تموم میشه. البته اصلا ناراحت نشین یه وقتا، مثلا منظورم این نیست که کی تموم میشه این بد وی، اینجوری هم که خب دیگه تموم شد برام قهوه‌مو درست کنم. خب داشتم اینو میگفتم، این شخص من یاد شمس و مولانا انداخت. کلا یاد رومی افتادم. شاید واسهتون پیامی داشته باشه. من یه دونه دک رومی دارم که توی چیزهای قبلی استفادهش نکردم، توی پایلای قبلی، ولی به طور خیلی چی میگن مهمون ویژمون برای این پایل استفاده میکنم، چون افتاد دیگه. این داره عملا میگه که از من استفاده کن، یه پیام براتون از سمت رومی بگیریم، از سمت مولانا. برم بعد اون دکه رو بیارم، باید یه لحظه پاز کنم برم بیارم. شاید یه چیزی این وسط هست که شما باید یه راه طولانی رو برین که بهش برسیم. مثلا باید از یه سری چیزاتون بگذرین توی این رابطه، که مثلا من الان باید پاز کنم برم اونور مثلا کارت رو پیدا کنم بیارم، ولی خب مثلا خودم تصمیم گرفتم که این سختی رو به خودم بدم. گفتم که بذار بچه‌هام مثلا خوشحال شن، مثلا یه پیام بگیرن. و کلا ملت عشق، کتاب ملت عشق که راجع به شمس و مولانا شاید یه چیزی واسهتون داشته باشه، یه چیزی باشه، بخونینش اگه نخوندین، اگه خوندین دوباره بخونینش، یا حداقل مثلا یه دفعه برین یه صفحه‌شو وا کنین، حالت فال حافظ که میگیرین، یه کلمه‌ای تو اون کتاب اون لحظه شاید برای شما یه کمکی باشه. و دیگه چی میبینم؟ شاید یکیتون یا دوتاتون چیز میکنین، چون انرژی بینتون افتاده من نمیتونم دقیقاً بگم برای کدومتونه. شاید یکیتون قبلا اینطوری بوده روی اون یکی شخص هم تاثیر گذاشته، مثلا شعرهای مولانا رو میخونین،
یا مثلا تفسیراشو گوش میدین زیر دکتون، از دک مشترکتون The Emperor افتاده. بعد اینجوری که مثلا من کارتا رو گذاشته بودم روی میز این شکلی شد. یه دفعه مثلا یه ذره رفت اینورتر و داشت میگفتش که به من توجه کن، Nine of Swords افتاده. انگار این خانم داره سعی میکنه راه بره. این آدم هم نشسته روی زمین، این آدم به سختی داره راه میره. نمیدونم برای چند نفرتون ممکنه صدق بکنه، امیدوارم که اینطوری نباشه، ولی اگه اینطوری هست متاسفم. یکیتون شاید مثلا، یعنی بیشتر سمت شما من دارم میبینم، مشکل راه رفتن پیدا کرده، مثلا خونه نشین شده. حالا شاید مشکل راه رفتن صرفا واقعا به معنای دقیق کلمه نباشه، ولی انگار مثلا از قدرت اومدین پایین، شاید کارتون رو از دست دادین، مثلا شاید بعضیتون پابلیک سپیکر بودین یا مجبورین مثلا برای شغلتون برین، حالا مثلا اعتراض انجام بدین. میبینین حالت اعتراض طوره. یه چیزی هست که شما رو خیلی کلافه کرده و این انرژی شماست بیشتر که من میگیرم. شاید توی رابطه هم خب تاثیر گذاشته که زیر دک انرژی مشترکتون افتاده، ولی اصلا نگاه کنینم این کارت افتاده زیر دک شما. بذارین نشونتون بدم. افتاده که شما الان تحت فشار خیلی زیادی هستین. نگران نباشین، حواسم هست، باید برم کارتای رومی رو بیارم، اینو بگم میرم میارم. تحت فشارین، خیلی سخت دارین راه میری، حرکت میکنین، حالا یا به معنای واقعی کلمه است یا اینکه انقدر فشار روتونه که مثلا کمرتون خم شده مثلا از نظر استعاره‌ای. ولی خب یه ویژنی از آینده دارین که شما رو هنوز سر پا نگه میداره. یعنی مثلا هی میگین، هی یاد اون آرزوتون میافتین، هی به خودتون یادآوری میکنین، میگین که من باید مثلا به دستش بیارم و این شما رو سر پا نگه میداره. چون شما یه انرژی امپرور هم دارین دیگه، دیدین کارت رو که وجود داشت، یعنی انرژیش وجود داره. و کارت ایس اف کاپس که شروع تازه است و خب کاپس هم شروع تازه عشقیه. حالا میتونه هر شروعی باشه، ولی هر اتفاقی که افتاده بوده که باعث شده که شما مثلا دلتون نخواد که کاپتون لبریز باشه و حالتون این شکلی بد باشه، بک آف دک اون حس پنهونی که توی دلتون هست داره نشون میده. با اینکه حالا دلتون خوب نیست ولی شما هنوز ته دلتون امید دارین. شاید خودتون هم ندونین، حالت اکتیولی اینو ندونین، حالت پسیولی باشه، یعنی به صورت ناخودآگاه باشه که شما هنوز با خودتون میگین که دنیا هنوز قشنگیشو داره، هنوز حالت رهایی و اینکه مثلا بخواین پاتون رو بزنین تو آب دریا، بخواین لذت ببرین از بادی که میوزه، چیزای کوچیک لذت ببرین، هنوز اینو درونتون دارین. اگه نمیدونستین بدونین. من دارم الان بهتون میگم. اوکی، من برم کارت رومیو بیارم. اوکی، من کارتا رو آوردم. همسایه‌مون آهنگ لانا دل ری گذاشته، شاید دوست دارین آهنگاشو یا یکی از آهنگاش واسهتون سیگنیفیکنت خواهد بود. حالا نمیدونم چه آهنگه، بذارین یه ذره فضولی کنم اینا میفهمم. نه خیلی واضح نمیاد. اوکی، من آخر نفهمیدم این چه آهنگیه، ولی چند تا چیز چنل کردم. یکی حس کردم آهنگش یه ذره شبیه، یه ملودی شبیه آهنگ چیزه کارتون آپ هست، انیمیشن د آپ که نه، د آپ چیه؟ وای چه سوتی دادم. دوست دارم شما ببینین این سوتی ها. کارتون آپ که از بچگی با هم بودن و اینا، شاید برای بعضیاتون صدق کنه چون این کارت دستانم هست و اصلا شاید شخصتون برای بعضیاتون به خاطر پیج که افتاده بود ازتون کوچیک‌تر باشه. حواسم داره پرت میکنه این آهنگه، نمیخوام ببینم داره چی میگه. و شاید از بچگی هم دیگه رو میشناختین. حالا یه سریاتون از بچگی با هم دوست موندین، یه سریا نه، همینجوری مثلا دوست معمولی بودین و بزرگ شدین اصلا خوشتون اومد. میتونه اینم سیگنیفیکنت باشه. و سامر تایم سدنس رو من داشتم دیروز واسه خودم میخوندم. شاید آهنگ لانا دل ری که مثلا براتون صدق میکنه سامر تایم سدنس باشه. حالا بذارین من یه دونه از این کارتای رومی هم بکشم واسهتون. یه بیت از شعرها رو به انگلیسی گفته و مثلا یه حالت تفسیر طور کرده. تصویرش هم خیلی خوشگله. برای پایل 3 لطفاً. این کارت مطمئنم کارت وانه. همیشه توی ریدینگام هر موقع استفاده کردم این کارت افتاده. برگردونیمش با هم دیگه ببینیم کارت وانه یا نه. دیدین گفتم همیشه این میفته. خب یکی دیگه هم میندازیم چون که
دوست دارم که یکی دیگه هم باشه، تکراری نیاد. نه البته تکراری ها شما که تا حالا اولین بار داریم میبینیم، ولی من هر وقت کارت میندازم چه برای خودم چه برای کسی این کارت باید بیاد، انگار که مثلا پایه ثابت این دکه که همیشه میاد. خب این تصویرش دوستان ببینین، خیلی حس خوبی میده. و The Human Gift. اوکی اینو واسهتون ترجمه میکنم، فعلا بذاریمش اینجا و ببینیم که خب چه خبره. انقدر صدای آهنگش زیاد شد که مشخص نیست تو چی میگه، ولی یه صدای بز سر میومد و اصلا خود شد. یه ذره قطع کردم که آهنگش رو قطع کنه بتونم تمرکز کنم. شاید اطراف شما هم همین شده، مثلا یه دفعه زندگیتون انقدر شلوغ شده خودتون هم مثلا نفهمیدین چه اتفاقی داره میفته. خب بذاری من نگاه کنم، این دوتا رو آخر میخونم. مثلا بذارمش کجا بذارمش که همه راضی باشیم. این کارتو خوندم دیگه، حالا کوین آف کاپسه، میذارم اینجا. ببینم چی دیدم، دلفین دیدم اون پشت، احساس کردم اون پشت دلفین دیدم، اشتباه کردم، این پشت دلفین نیست، کلا توهم زدم. به هر حال دلفین رو چنل کردم، شاید واسهتون یه نشونه داره. این کارت منو خیلی یاد فالن انجل میندازه، یاد لوسیفر میندازه. حالا همتون لازم نیست که به این چیزا اعتقاد داشته باشین. اینا اولا که بگم نترسین، برای بعضیاتون میتونه سیگنیفیکانت باشه. سپیریت گاید که در واقع دیمن سپیریتیه که بین دیمن ها مثلا شما رو گاید میکنه، این رابطه رو گاید میکنه. به هر حال میگم نترسین، برای کسایی که حالا اعتقاد دارن اینطوریه، مخصوصا که این سیبه دستشه و داره پرت میشه، مثلا یه چیز ممنوعه و اینا. آره منو یاد لوسیفر میندازه. حالا اگه دوست داشتین مثلا تو کامنت ها از اعتقاداتتون مثلا به من بگین، من ببینم که مخاطبا مثلا چجوری هن. من بر اساس چیزی که مثلا شما دوست داشته باشین صحبت میکنم، چون یه سری چیزا مثلا توی فرهنگ ما حالا یا تابوه یا مثلا توی به خاطر حالا مذهب و اینا مثلا میگن راجبش حرف نزن و اینا، مثلا شاید دوست نداشته باشین من یه سری چیزا رو بگم. اگه حتی میبینم بهم بگین دیگه، مثلا اگه گارد دارین یا مثلا ترس دارین و اینا مثلا خب نمیگم، ولی به هر حال خیلی چیز قویه. اگه حالا اعتقاد دارین باید بدونین که سپیریت قویه و خیلی داره کمک میکنه بهتون توی این رابطه. دارم میبینم که شما الان توی شرایط روحی خوبی نیستین، خب مشخصه دیگه. حالا شاید مثلا بیرونی نشون ندین، حتی مثلا همه فکر کنن که شما حالتون خوبه، اینجوری مثلا خودتون رو نشون بدین، هر روز برین سر کار، همه چی رو مثلا هندل کنین. مثلا چه میدونم برای بعضی میشنم شما ایونت پلنر هستین، یا مثلا نمیدونم مثلا حتی مهمونی اینا برین، هر چی مثلا توی جمع خانوادگی حاضر بشین. اگه مثلا بچه دارین بچه‌تون رو ببرین مهد کودک، اینور اونور همه کار بکنین و هر جوری نشون بدین خودتون رو، به جز اینکه کسی بفهمه شما افسرده این یا حالا دلتون خوب نیست. ولی خب تو واقعیت اینطوریه که حالا دلتون واقعا خوب نیست دیگه و یه جورایی انگار کودک درونتون و اون شادی که تو روزمره یه کاری برای خودتون بکنین که دلتون شاد بشه، کودک درونتون زنده بشه، اون کار رو گذاشتین کنار خیلی وقته و میشنون که این آدم اومده که شما رو کمک کنه. توی پایل قبلی برعکس بود، بیشتر این شخصی که شما باشین که داشت بیننده در واقع این شخص رو کمک کرده بود و حالا من بیشتر میدیدم که فمینن داستان کمک کرده بود به مسکولین داستان. حالا اینجا من میبینم اگه شخصتون آقاست، این شخص حالا چه آقا باشه چه خانوم، این شخص میخواد کمک کنه به شما. و کلا آهنگای لانا دل ری همش تهمایه یه غمباد داشتن و غمناک بودن رو داره. میدونین که بیشتر آهنگاش تقریبا همه آهنگاش اینجوریه و شما هم اینجوریه. مثلا حتی من میشنوم که بعضیتون غم رو رومانتیسایز میکنین واسه خودتون و این خوب نیستش. در واقع دقیقاً لانا هم توی آهنگاش همین کارو میکنه. غم و ناراحتی و از مثلا یه سبک چی میگن، از یه نگاه شاعرانه‌ای که انگار مثلا اون غم قشنگه نگاه میکنه و یه جوری توصیفش میکنه که ما که آهنگ گوش میدیم اینجوری که وای چه غم قشنگی.
بعضی فیلم هم هستن، حالا مثلا من الان تو ذهنم ندارم بهتون بگم، چه میدونم خودکشی و این چیزا رو رومانتیسایز میکنه که خب توی هنر that's fine. هنر خیلی پیچیده و خیلی چی میگن، خیلی گسترده است، اصلا اشکال نداره که این چیزا رو توی هنر بیاریم، ولی نباید توی زندگیمون ازش الگو برداری کنیم. در واقع من دارم بهتون میگم که اگه دارین این کارو میکنین خودتون توی دلتون و فکر میکنین که غمتون مثلا باید همیشه غمگین باشه، مثلا نمیدونم یه همچین چیزی میبینم که مثلا ممکنه دارین این کارو میکنین، حتی ناخودآگاه این کارو نکنین و اصلا لزومی نداره که حتما همیشه خوشحال باشین، ولی تعادل میبینین که دقیقاً واسطه روی یه چیزی و نباید یه چیزی بپره یه طرف الا کلنگ و سنگین تر کنه، چون این آدم میفته. تعادل مهمه. نمیدونم چرا حالا اصلا راجع به رابطه صحبت نمی‌کنم، یعنی انرژیتون راجع به رابطه نیست، انگار مثلا اتفاقی که تو زندگیتون افتاده شما حواستون رو پرت کرده از رابطه و اصلا شاید شما مثلا این شخص رو خیلی هم دوست ندارین، شاید اصلا اومدین برای یه نفر دیگه نیت کردین این ویدیو رو ببینین، بعد یه نفر دیگه افتاده و اصلا شما نمیدونستین آدم از شما خوشش میاد، کراش داره روتون. من خیلی انرژی این که این طرف میخواد خودش رو جلوی شما بزرگ کنه که آره من جنگندم، میبینین مثلا شلتر چیه بهش میگن، این چیز جنگی و دستش گرفته، یعنی گذاشته اینجا وجود داره، اینجا گرفته دستش، اینجا داره با این سی کریچره میجنگه و انگار داره شما رو منیفست میکنه توی زندگیش. من میبینم که برای خیلیاتون این شخص از شما خوشش میاد، دوستتونه و اینا، حالا همکارتونه، خیلی میبینم باریستا، نمیدونم هم دانشگاهی توی مثلا رشته معماری، هنر، نمیدونم موسیقی یا تتو آرتیست، این جفتتون مثلا دیگه رو فالو دارین، یه چیزی توی این مایا تو پیجتون بوده همیشه، مثلا ازتون خوشش میومده یا شما ازش خوشتون میاد، نمیدونم. شاید هم مثلا من از این دک شروع کردم، شاید اصلا شخص داستان این شخص شما باشین، نمیدونم. بعضیاتون میبینم که حالا اگه آقا هستین نگاه میکنین، برای این شخص نگاه میکنین، این شخص خانومه، نمیدونم چرا دارم اینو میگم، ولی این شخص از یه نفر دیگه شاید باردار شده بوده، مجبور شده بچه‌شو بندازه، یا شما بودین اون شخصی که این اتفاق واسش افتاده. یه چیز میگم شاید تابو باشه این چیزا صحبت کردن دربارش، ولی خب هست دیگه، پیش میاد توی روزمره برای آدما و چیز عجیبی نیست. اینم خیلی تتو داره، من الان دیدم تتو اینجا خیلی سیگنیفیکنته. شاید شما میرین پیش این شخص تتو بزنین و ایشون از شما خوشش اومده، یا برعکس، یا اینجوری آشنا شدین. در صورت من میبینم که غمی که داشتین، نه اینکه بخوام غمتون رو کوچیک بشمرم یا بگم مثلا غمتون مهم نبوده یا همچین چیزی، ولی اونجوری که مثلا خودتون فکر می‌کنین خیلی غم بزرگیه نبوده، چه حالا کسی ترکتون کرده باشه، یا مثلا میبینم که یعنی شما خیلی قوی هستین، خیلی قوی تر از این که بخواین مثلا توی اون غم خودتون رو گرفتار کنین و نگه دارین، خودتون رو بذارین بمونین توی اون غم. میدونین چی میگم؟ و خیلی گروه‌های سنی متفاوت میبینم. برای یه سریاتون میبینم که مثلا حالا چه میدونم از 18-19 سال به بالا مثلا تا 22 ساله هستین، بعضیاتون مثلا توی رنج سنی مثلا 26-7 به بالا، حالا مثلا تا 30 و 35، یه سری ها مثلا اصلا از 35 به بالا تا مثلا حتی 50 خورده سن، شاید هم بیشتر حتی میبینم و اصلا هیچ ربطی به سن نداره. یعنی مثلا شاید الان به خودتون داشتی میگفتین که این ریدینگ که به من نمیخوره، مثلا سنم بالاتره، نه اصلا ربطی نداره، سن پایینتر باشه یا بالاتر، این ریدینگ برای همه صدق میکنه اگه که نشونه ها براتون صدق میکرده. و اینکه ببخشید از سر صدا میاد، من مامانم داره اینجا ورزش میکنه، یعنی اونور، واسه همین چیزا گفتم بگم که ببخشید که صدا میاد. حالا یه ذره بریم سمت انرژی شخصتون که گفتم خیلی دوست داره خودشو مثلا قوی نشون بده، شاید نشون میده که میرم باشگاه، عکس باشگاه رفتنشو میذاره، شاید اگه با هم حرف زدین خیلی مثلا خودش تعریف کرده، گفته آره مثلا من این ورزشو بلدم، مثلا خیلی خوشو قوی نشون داده جلو شما، نه اینکه نباشه ها، ولی اگزاجره کرده. میدونی که چی میگم؟ و میگم توی انرژی پیجه یه ذره خیلی امپررم افتاد،
میخواستم تا بیام بگم که حالت یه ذره نابالغ ایمیچره، ولی دیدم که نه، امپرر رو داره و حتی اگه ایمیچر به نظر برسه قابلیت امپرر شدن رو داره. اگه سوالتون این بود که این مثلا این بچه که بچه است، این که مثلا بچه به نظر میاد، همه کارش بچگونه است، مثلا پسر بچه است، آیا این آدم مثلا میتونه بزرگ بشه؟ مثلا میتونه از پسای زندگی بر بیاد، میتونه از پسای رابطه بر بیاد؟ آره، حقیقتا چیزایی که از خودش نشون داده درسته ذره اگزاجره بوده، ولی شخصیت واقعیش بوده. واقعا هم میتونه خوب پول در بیاره، هم میتونه مثلا برای زندگی بجنگه، هم از این شخص احتمالاً چیز دارین، تماس دارین، چون میبینین تلفن زنگ خورد. خب گفتم اگه منتظر تماس از این شخص هستین، چون داشتم راجع به اون حرف میزدم، قطعا باهاتون تماس میگیره. آدمه داشتم میگفتم شجاعیه، بلده چجوری مثلا با ترساش کنار بیاد، مثلا خیلی آدمی نیست که مثلا بخواد احتیاط کنه یا آره محتاط باشه، اینجوری نیستش، میره تو دل ترساش. و اینجوری هم نیست که مثلا زنگ نزنه و هی مثلا خودشو چست کنه و این حرفا. بعد خیلی هم از شما خوشش میاد کلا، اصلا میبینم اگه شما دوستش دارین این شخص عاشق شماست. بعد اصلا انگار مثلا دیگه نمیدونم چرا دوستاش پوز میده که من فلانی رو به دست آوردم و اینا. شاید مثلا دوستاشم شما رو میشناسن، اگه هم دانشگاهی یا همچین چیزی باشین، دیدنتون یا نشونتون داده به دوستاش. آره خلاصه داشتم میگفتم که این آدم الان درسته هنوز یه موقع ها مثلا بچه به نظر میاد یا اول راهه، حالا هم نظر مالی مثلا اونقدر پول در نیاورده، ولی من میبینم داره سعی میکنه پول در بیاره، همزمان که داره درس میخونه داره کار میکنه، یا مثلا داره پول جمع میکنه. مثلا میبینی اینجا نشون میده داره پولا رو جمع میکنه، داره سخت کار میکنه. البته انرژی جفتتونه سخت کار کردن و اینکه کارت ویکتوری، یعنی میرسه به اون چیزی که میخواد. از ایناست که مثلا تا موقعی که به خواستش نرسه از پا نمیشینه و واسه خودش مثلا این همه این ناین آف پنتکلز، یعنی دیگه مثلا راضیه خودش از چیزی که هستش، یا اگه الان در حال حاضر اینجوری نباشه قراره که اینطوری بشه، چون که این زیر دک بود و یه جورایی انگار مثلا می‌خواستین خیالتون از این شخص راحت بشه، انگار مثلا تازه داشتین آشنا می‌شدین باهاش، یا یه حرفایی بهتون زده، یه قولایی داده که شما مثلا خیلی مطمئن نبودین که این شخص از پسش بر بیاد یا نه، ولی خب من می‌بینم که آره واقعا برمیاد از پسش. و انرژی بینتونم بخوام بخونم، الان یه حالت استگننت داره، یعنی مثلا خیلی راکت میشه گفت، اینجوری نیست که خیلی حرکت کنه به سمت جای خاصی بره رابطه، با اینکه از دو طرف من انرژی میگیرم. حالا انرژی شما آرومتر، انرژی این شخص خیلی بیشتر میخواد بیاد به سمت تون و کلا توی رابطه، ولی دارم میبینم که انرژی حرکت هست، انرژی تلاش هست، ولی خب آرومه و یه دفعه‌ای میتونین نتیجهش رو بعد یه مدتی ببینید. مثلا میبینین بدنش چقدر خوبه، مثلا ورزشیه خیلی، یعنی در واقع ماهیچه‌ای و عضله‌ایه. آدم وقتی ورزش میکنه یه دفعه‌ای تغییر نمیبینه که بعد یه مدتی تغییر میبینه. رابطه شما هم همین جوریه، شاید اگه داره آروم و کند پیش میره و شما اینجورین که چرا هیچ اتفاقی نمیفته، یا چرا به من پیشنهاد نمیده، اگه خیلی وقت داریم ما هم حرف میزنیم و این آدم هنوز مثلا پتمت هاشو نریخته رو آب، مثلا این گنج دلشو وا نکرده، در شرفشه، یعنی شرف در شروعشه. آره، و مثلا میخواد دیگه دستاشو از آب بیاره بیرون و بگه که آقا مثلا من تو رو دوست دارم، به زبون بیاره، مثلا پیشنهاد رو بده. یا شاید هم داده پیشنهاد رو با این تو آف پنتکلز که دارم میبینم و شما خیلی دودلین که چه انتخابی بکنین، قبول بکنین یا نه. مثلا شاید بین اکستون و این شخص موندین و نمیدونین که قبول کنین یا نه، که خب انتخاب با شماست، ولی من میبینم که شخص مناسبیه و خوشحالتون میکنه، میتونه انرژیش خیلی تاثیر خوبی روی شما بذاره، مثلا با این 3 میجر آرکانا که اینجا وجود داره. و الان دیدم که اینم دستش قهوه است و من خیلی اینجا انرژی باریستا بودن رو میگیرم، خیلی زیاد. و میبینی یه پیام داره واسش میاره، اصلا شک نکنین که اون پیامی که منتظرشین از سمت این شخص قراره بیاد. و بخوام این دوتا رو بخونم، the one I seek, one I know, one I see and one I call. No aspect of your life is separate from your spiritual journey. All is unfolding according to
the divine genius, and there is a sweet shift in store for you. Though circumstances may appear dire and you may feel despair, there is an avenue through which fulfillment and resolution will be granted. Peace to you, peace to you friend. خب اگه بخوام سربسته بگم که چی میگه اینجا، که شعرش داره میگه که کسی که دنبالشم، اون one منظورش the one، اون شخصی که اون یه نفر مخصوص شما منظورشه. one I seek one I know، اون کسی که دنبالشم، در جستجوشم، کسی که میشناسمش، کسی که میبینم و کسی که صداش میکنم. داره میگه که هیچ، اگه بخوام حالا معنی خودش رو بگم، میگه که هیچ کدوم از راههایی که، یعنی حالا نه فقط راه، قسمت هایی از گوشه های زندگیتون اتفاق افتاده، حتی همین منظورش اتفاقای بدی که حالا واسهتون افتاده باعث شده شما انرژی خوبی نداشته باشین الان، هیچ کدوم از اینا از اون spiritual journeyتون، از اون راهی که راه معنوی که باعث میشه شما مثلا بخواین توش زندگیتون موفق بشه، جدا نیستش. همه میشنوم میگه all paths lead to one، یعنی همه راهها به یه جا میرسن، یعنی هر راهی رو انتخاب کنی در آخر به یه جا میرسی. اینو شنیدم. و اینکه میگه که همه چیزایی که راهی که جلوتون قرار میگیره، کلا همه چیزا، اتفاقات زندگیتون داره برای یه هدف بزرگتر که واسهتون انتخاب شده و به نفعتونه داره چیز میشه unfolding، یعنی باز شدن داره واسهتون، باز شدن یعنی دونه دونه اتفاق میفته واسهتون و قراره یه تغییر قشنگ و شیرین توی زندگیتون پیش بیاد، یعنی قراره خوشحال بشین در کل. و میگه که ممکنه که مثلا تحت شرایط حال حاضر خیلی مثلا همه چی اوکی نباشه. خب داریم واقعا هم میبینیم که اینطوری نیست. حتی این شخص هم من میبینم یه سری مشکلات داره که حالا شاید اصلا جلو شما نگفته که شما ناراحت نشین. خودش توی زندگی شخصیش مثلا یه چیزایی داشته، یه استراگلایی داشته، ولی کلا یه آدم خیلی آدم رمانتیکی، هم نایت آف کاپس افتاده هم کوین آف کاپس، یعنی خیلی دوست داره که بیاد مثلا عشق بورزه و کلا خودش آدم احساسیه. ولی میگه که هر جور باشه circumstances، اون چیزایی که ای وای کارت افتاد، میگه که فرقی نمیکنه که الان شرایط چه جوری باشه، میگه که اون راهی که براتون قراره باز بشه قراره برای شما به نفع شما باشه. آخرش هم که گفته که peace to you my friend، دیگه پیس براتون خواسته. حالا این کارت هم شکلشو ببینین، شاید مثلا واسهتون یه نشونه، یه رنگی، یه چیزی، نمیدونم، شاید همتون هنرمندین، همش خیلی زیاد هنر افتاده بود، راجع به صحبت کردیم، شاید یه چیزی برداشت کنین ازش. این کارت هم میگه که the human gift, such attraction is offered by the beloved with sweetness and generosity, yet such jealousy comes from you with so much doubt and suspicion. چقدر باحاله. احساس می‌کنم این از سمت، این بیشتر برای شما بود، این انگار از سمت این فرد داره گفته میشه. میگه که یه همچین کششی در واقع از سمت معشوق داره برای من اتفاق میفته که خیلی شیرین و خیلی چیزه. کلمات من الان فارسیشو میخوندم نمیتونستم بگم، چه برسه به انگلیسیش بخوام این معنیش کنم. جنراسیتی میشه مثلا بخشیدن، بخشش. حالا خودتون معنی کنین دیگه. من که نباید این کار رو اینجا بکنم. بعد میگه که چی؟ و همزمان در عین واحد، در آن واحد همچین جلسی میشه چیز. الان میگین با این اومده کلاس زبان گذاشته واسه ما، حوصله‌مون رو سر برد، ولی دوست داشتم جلوتون بخونم و همزمان معنی کنم. یعنی مثلا نشینم قبل بخونم، همه چی برنامه‌ریزی شده باشه، همه چی خیلی این flowing movement، مثلا خیلی رها داره پیش میره. فکر می‌کنم رابطه شما هم همین جوریه، خیلی مثلا داره، می‌بینین این آب اینجا چقدر آرومه، چیزه خیلی آروم همه چی داره پیش میره. مثلا
براتون اتفاق میفته. و میگه که همزمان در آن واحد یه همچین حالت حسودی هم بازم داره از سمت تو برای من اتفاق میفته. یعنی داره نمیدونم دیگه کاری کردین، شاید مثلا حسودی شده، میگم شاید مثلا بین اکستون موندین و یه مثلا یعنی این شخص و اکستون موندین، یا حالا با یه شخص دیگه حتما نباید صرفا اکستون باشه، مثلا این شخص فهمیده و مثلا خیلی دلش میخواد که شما رو برنده بشه. مثلا چی میگن، انگار که مثلا توی جنگیه که جایزه شما این اگه برنده بشه. یا من میبینم که میگه که خیلی شما انگار نسبت بهش حسود شدین و بهش داوت و سسپشن دارین. یعنی مثلا بهش اعتماد نمیکنین، هرچی بهتون میگه آقا مثلا من تو رو دوست دارم به من اعتماد کن و اینا، بهش اعتماد نمیکنین، مشکل اعتماد پیدا کردین. که خب میتونم بهتون حق بدم به خاطر اتفاقاتی که افتاده واسهتون. میگه که Do you berate yourself, blazing angel, because you have moments where you cannot trust in love more than you believe in your fear? Rise now from your doubts and admonishments and let your human self be loved. Even with all the doubt, you are a cherished one of the great, beloved, and always be kind to your heart. اوکی، اینم باز برای شما بود، ولی یه جورایی انگار شعرش رو از سمت شخصتون داشت میخون. داره میگه که آیا اینطوری شده که ای عزیز من، دل بندم فلان، که شما دیگه نمیتونین به عشق اعتماد بکنین بیشتر از این که به ترستون اعتماد میکنین؟ الان دقیقا همین حالت واسهتون دیگه. اصلا آدم واقعا برگاش میریزه انقدر که همه چی مولای درزش نمیره و همه چی درست در میاد توی کارتا. میگه که از اون شک ها و دودلیایی که داری بلند شو و بذار که اون هیومن سلفه، چون تو یه انسانی، آدمیزاد بالاخره اشتباه میکنه، مثلا حالا از سمت افراد رکب میخوره، لازم نیست خودتو چیز کنی، خودتو چی میگن سرزنش کنی که چرا قبلا اعتماد کردم یا حالا الان دیگه نباید اعتماد کنم. همه ما آدمی. میگه که خودتو از اون هیومن سلفت چیز کن، بلند شو و بذار اون هیومن سلفت بی لافد، یعنی بذار دوست داشته باشی. تو حق زمینیت اینه که دوست داشته باشی و این آدم دوست داره که تو رو دوست بداره. بذار که این آدم یه فرصت بهش بده، یه ایس آف پنتکلز بهش بده، بذار که این آدم خودش رو ثابت بکنه. میگه حتی با همه شکایی که داری تو چیزی خیلی مورد عشق قرار گرفتی و قراره که در آینده نزدیک همینجوری در ادامه بازم مورد عشق قرار بگیری. یعنی اصلا کلن چون اون سپیریت گایداتون، نمیدونم خدا، هر کسی، یونیورس، هر چیزی که بهش اعتقاد دارین انقدر شما رو دوست داره که با اینکه این اتفاق براتون افتاده که حالا یه دلیلی هم داشته، میخواسته که یه درسایی رو بگیرین که این آدم وقتی میاد تو زندگیتون شما دیگه برای این آدم، اینم تصویرشه، شما برای این آدم دیگه آماده باشین و شاید بگین که نه من الان حال دلم اصلا خوب نیست، چه آماده ای اصلا. حالا بعدن که برین تو رابطه، البته قطعا اولش این آدم خیلی باید تلاش کنه که اون اعتماد شما رو به دست بیاره، ولی وقتی که این اتفاق افتاد و دیگه بهش اعتماد کردین، دیگه هی بی‌اعتمادی به نظر من نکنین، بذارین رابطه پیش بره و خیلی قشنگ میشه. من خیلی چیزای خوب میبینم واسهتون، اصلا دلیل داشت که احساس کردم باید براتون کارت رومیو بندازم. امیدوارم که این ریدینگ رو دوست داشته بوده باشین. ریدینگ بعدیمون انگلیسیه که میخوام سابسکرایبرهای خارجی هم ناراحت نشن، یکی در میون هم فارسی میذارم، انگلیسی نگران نباشین. یعنی اگه دیدین ریدینگ بعدی انگلیسیه، حالا اگه انگلیسیتون خوبه میتونین نگاه کنین که حتما نگاه کنین، خیلی خوشحال میشم. اگه هم نه که نگران نباشید، ریدینگ بعدیش باز فارسی خواهد بود. و اینکه همین دیگه، مراقب خودتون باشین، کلی دوستتون دارم. توی ریدینگ بعدی میبینمتون. خدافظ.